آقا از امروز ما شروع کردیم و سعیمون اینه که هر شب از این بعد رو کانال دوم استریم کنیم و از شما دوستان گرامی هم خواهش میکنیم که سلام به حمایت همه شما. بنمایید. امیدوارم اوکی باشه. من تست کردم استریم قبل از اینکه بیام رو استریم اوکی بود. امیدوارم اوکی بمونه و ما رو توی ان نذاره. خب ما که استریم لایویم، لینک استریممون رو بریم بذاریم توی کانال دیسکوردمون، کامیونیتی پست کنیم و لینک. خیلی خوش اومدید بچه‌ها، خیلی خوش اومدید. البته میدونم چنل دومو خیلیاتون ندارید و خیلیاتون نیستید، ولی مهم نیست. من هیچ کس هم نیاد از اینجا دیگه، از این بعد اینجا استریم میکنم تا بالاخره بچه‌ها یواش یواش اینجا جمع شن. میدونید چی میگم؟ حالا 50 نفری که هستید میاد تو استریمو، بیاید اینور اونور رو ول کنید که اونور نمیشه استریم کرد. بابا بی خیال. امیدوارم کیفیت استریم اوکی باشه. هیچ کی هم نیست بهمون بگه استریم اوکیه یا نه. ایناست که بده حاجی، ایناست که بده، ایناست که بده، ایناست که خیلی بده. آقا ما لینک استریممونو یه کامیونیتی پست کانالمون هم بذاریم. آقا هر کی اومد چت کنه ما بفهمیم بچه‌ها اومدن. و اگه اومدید تو استریم خواهشاً بهم بگید که آیا کیفیت استریم خوبه یا نه. لگ داره نداره. خب اینم پست کنیم تو کامیونیتی پست کانال اولمونو. اوکی اوکی اوکی. خیلی خوش اومدید بچه‌ها به استریم خودتون. من در حد 2-3 دقیقه، شایدم چند دقیقه، 4-5 دقیقه صبر میکنم این کسی میاد یا نه. کسی اومد که اومد، نیومدم نیومد دیگه. خیلی بود ما کار خودمونو میکنم. خدا بزرگی. میدونی چی ایناست که بده. یه در مورد خود ورد اف وارکرافت ویدیو میذاریم بازدید نمیگه، هرچند چیزای جانبی ویدیو. در مورد چیزای حاشیه‌ای بعد ویدیو بذاریم که الان در مورد پچ 10.2.5 لاشیا 10.2.5 همین دیگه. در مورد چی باید ویدیو بذاریم بیایید ببینید. But no problem. No problem. راستی من چیزم باز نکردم. ریمیتمونم باز کنیم. ریمیتمونم باز کنیم. آقا اگه اومدید تو چت خواهشم بنویسید که کیفیت استریم چجوریه، آیا لگ داره یا نداره. I'm waiting for you guys. خواهشم بنویسید که آیا استریم لگ نیست، چجوریه، بهم بگید. به نظر که همه چی اوکی میاد. حالا خدا چی میخواد. اوکی. سلام کیوان، خیلی خوش اومدی داداش. خیلی خوش اومدی. آقا استریم اوکیه؟ آیا لگ هست یا نیست؟ اینو بهم بگو. یه استارت میکنم دیگه. 4-5 نفر اومدید، همین 4-5 نفرم خودش کلیه واسه کانال دوممون. استارت میکنیم با همین 4-5 نفر تا بریم ببینیم خدا چی میخواد. یا حق. سلام الایت، خیلی خوش اومدی. خیلی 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 خوش اومدید به استریم خودتون. I'm not robot. من به خدا بات نیستم. آقا یه ویدیو دیدم که جدیداً آپلود شده، یعنی خودم هنوز ویدیو رو ندیدم، مثلا نمیدونم چیه. ویدیو مال کیه؟ Mensen denken vaak dat من ریدم tandgevoeligheid تو iets is wat erbij تبلیغات یوتیوب. ولی فکر کنم توی این کانال دیگه بچه براتون تبلیغ نشون نده بین استریم. تا جایی که میدونم احتمال خیلی زیاد دیگه بین کانال دیگه تبلیغ نشون نمیده توی استریم، توی این کانال. و اوکی وای دوباره تبلیغ. موضوع ویدیو اینه. 6 ساعت پیش ویدیو آپلود شده. ریتیل ورد اف وارکرافت is not doing well.
ورد آف وارکرافت ریتیل یا دراگون فلایت خوب عمل نمیکنه. از طرف آزمان گلد بریم آزمان داداشم چی میگه. It looks like the new raid in WoW. We haven't really talked about this a whole lot because I haven't been playing it a whole lot. But by 9 weeks of Amyrdrasil, the number of mythic Farok kills was under 100. By this point. What the fuck. به کیفیت انقدر شخمیه. لوکتاروگار مای فرند چطوری؟ ایم سونیک خیلی خوش اومدی داداش. خب چی داره میگه؟ میگه که رید امید میتیک امید بعد از 9 هفته یعنی تقریبا نزدیک 2-3 ماه به زیر 100 تا کیل داره. فایراکو تو درجه سختی میتیک زیر 100 تا کیل داریم. Point in Aberys, there were already over 300 kills of Sarkareth. اوکی تو رید قبلی آبیروس کدوم سارکروس رید قبلی بود دیگه 300 تا کیل داشت. یعنی 1/3 حالت عادیه کیل های رید میتیک. What game is this? Yeah, I wonder why. I think that Dragonflight of Myrdrasil is current time frame from launch today is week 9 of the patch, and these are the kills. This is the last boss, second to last boss, third to last boss. There's a massive drop off in kills between these bosses. Well, yeah, I mean. باس قبلیه. یعنی باس قبلیش 300 تا کیل دارم، باس آخر 100 تا کیله. Goes from like fucking like 900 to 200. I mean, these bosses are really hard. It's not really that big of a surprise, is it? This time in Aberys, the 9th week is on Wednesday. So you take a look at this, right? Sarkareth, Echo of Neltharion. And you can see very clearly that like there's a much better gradation of like people that are going from different bosses. دوست امسال آشنا رفیق اون ویدیوهایی که برات فرستادم دیدی شرمنده اورجینال آخری رو گیر نیاوردم. دیدن که اونا رو دیدم من 100% همه اونا رو من دیدم. بیشترش مال کاپیتان گیریم و اینا اونا رو من همه رو دیدم. حالا رو استریم هم شاید دیدیم با bosses. Smoldron and Tendril blow Farak out of the water. It's just a shit boss. I mean, oh, my camera has it. Yeah. Sorry, I forgot it was up at the top there. There we go. Sorry about that. But yeah, you can see right here a lot of people are killing the last boss, and look at Raszageth as well. Raszageth was pretty fucking hard too. I think Raszageth was extremely hard. نشون میده که چقدر باسا سختن. مثلا ببینید بچه باس یکی مونده با آخر 495 بار کشته شده، بعد باس آخر کلا 121 بار کشته شده و الان این رید آخر که رید امید راسیل باشه هنوز 100 تا کیل نگرفتن که باز بشه کراس فکشن گیلدا. پشمای من پشمای چه هنوز بعد 3-4 ماه 100 تا کیل اولو نگرفتن. نه مثلا بگیم فقط هورد فقط الاینسا با هم قبلا رو سر 2 هفته هم هوردو 100 تا کیل میگرفتن هم الاینسا. چه وضع؟ یا پلیرها خیلی کم شده یا باسا خیلی سخت شده. Makes sense. And I think obviously Jailer was even harder. آجی جیلر رو 73 تا کیل داره. الله اکبر. I don't really know exactly like why this kind of stuff is happening, but it looks like WoW is I'm not sure if people are like raiding less. It seems like people are there's probably even more people raiding. It's just that these bosses are too fucking hard. میگه به نظر من دلیلش این نیستش که پلیرها دیگه رید نمیزنن، دلیلش اینه که باسا خیلی سخت طراحی میشن. خب باسا واسه ورد فرست طراحی میشن، واسه مسابقات ورد فرست طراحی میشن و خب واسه کژوال پلیرها خیلی سنگینه. هر کسی که نمیخواد تو مسابقات ورد فرست رید میتیک شرکت کنه، خب واسه کژوال پلیرها خیلی سخته. اون کسی که داره مثلا مسابقات ورد فرست شرکت میکنه در حد مثلا پلیرهای حرفه‌ای مثلا که چند ماهینه چند هزار دلار دارن درآمد میگیرن. و یه پلیر معمولی که فقط واسه اشغال بازی میکنه چرا باید مثلا در حد یه پلیر حرفه‌ای بتونه بازی کنه؟ پس باس آخر ریدا رو معمولا واسه پلیرهای حرفه‌ای میسازن و هر سال و هر ماه پلیرهای حرفه‌ای دارن حرفه‌ای‌تر میشن، تیماشون قوی‌تر میشه و اینا چون که چالش رو بخوان مثلا نگه دارن مجبورن باسای آخر رو قوی‌تر کنن و خب از اون ور یه جورایی به گیم صدمه میخوره دیگه. الان چند نفر از شما خدا وکیلی باس آخر این ریدو زدی تو حالت میتیک؟ فکر کنم فقط بردیو زده باشه تو کامیونیتی ایران. Like that's what it comes down to. شب بخیر الیاس. They're just too fucking hard. The fights aren't fun. Yeah. One-shot wipe mechanics suck.
Yep. One-shot wipes on Mythic are fine. I think that they're okay if, like, the entire group does something wrong. But the problem with, like, Mythic wipes, and this has always been the issue, it's like, remember on Mythic Star Augur, whenever if one person made one wrong connection, it would instantly wipe the raid. Well, it wouldn't instantly wipe the raid. It would put a debuff on the raid to make everybody take 200% more damage. So it would basically wipe the raid. So that's really the problem. It's like these constant checkpoints of every single member in the raid needing to perform an action, and if there's a mistake in that chain, the entire raid wipes. یه مشکل اینه که خب یه سری مکانیزم ها داره رید ها که اگه یک نفرم تو رید یک حرکت اشتباه بزنه کل رید وایپ میشن. و همونطور که گفتم چون خب واسه مسابقات و واسه پلیرهای حرفه‌ای طراحی میشه این رید ها. و پلیرهای کژوال معلومه که نمیتونن بزنن. That's, I think, what the problem is. It's indicative of the amount of players raiding in general, or just difficulty of the final boss. It's looking like the difficulty of the final boss, and it's not necessarily because of the raid itself. And you've got some people talking about this. Co-part of this post is called by Aberrus being more fun. Raid is fucking insane. It's literally just that Aberrus was very easy, and Tendril and Farak are major roadblocks that should have gotten nerfed nerfed by now, if not earlier. I'm going to go ahead and give like kind of a hot take on this. I don't think that Blizzard should have to do nerfs. I think the Blizzard strategy of having to continuously readjust boss mechanics over and over and over is a tremendous waste of time, and they should have just made the bosses that are fair and well designed at the beginning and not have to massively nerf them. میگه نباید بلیزارد باسا رو نرف کنه. الان خیلی اومدن گفتن که خب آقا باسا باید نرف شن که بتونن حالا 100 تا گیلد حداقل 100 تا کیل اول بگیرن و کراس فکشن باز بشه. میگه بلیزارد به نظر من نباید بیاد نرف بکنه. بلیزارد اصلا از همون اول باید باسا رو جوری طراحی بکنه که همه بتونن بزنن. ولی خب از اون ور مسابقات ورد فرست و پلیرهای حرفه‌ای به هم میخوره. به نظر من باید بلیزارد بیاد یک کلا واسه مسابقات ورد فرست یه چیز جداگونه‌ای در نظر بگیره و اون چیز کلی که همه پلیرها میزنن رو جدا کنه ازش. حالا نمیدونم مثلا بقیه گیم‌ها دیدید مثلا مسابقاتش چجوریه، کلا توی سطح دیگه است. کسی که کژوال پلیره نمیخواد بره تو مسابقات حرفه‌ای شرکت کنه، ولی رید میتیک رو مخصوصا باس آخرش رو واسه پلیرهای حرفه‌ای طراحی میکنن. Because what Blizzard does is they're effectively making two versions of Mythic raiding. They're making the top 50 World Guild version of Mythic raiding and the casual player version of Mythic raiding. I think that's outrageous. It's insane. I would love if they could just go back to making the raids like challenging but fun. I don't feel like there's any fun aspect of it. It's just challenging and hard and punishing. The race is super fun. دیگه به نظر من باید ریدا رو چالنجینگ درست کنن، یعنی چالش برانگیز باشه و فان باشه و مثلا لذت بخش و خوشحال کننده باشه. ولی ریدایی که الان هست چالنجینگ، چالش برانگیز، سخت و پانیشمنتینگ، یعنی یه جورایی داره شما رو تنبیه میکنه توی اون رید و خب یه جورایی میشه گفت فان هست. فان واسه پلیر فوق حرفه‌ای فانه، واسه پلیر کژوال به هیچ وجه فان نیست. من خودم از شادولند به اینور هیچ رید میتیکی نزدم دیگه. آقا لایو هم لایو کنید لطفاً، دمتون گرم. Well, who cares about the race? The race goes on for a week and then that's it. Like, do you think Blizzard should design raiding around the raid race? That's insane. Like, absolutely not. They shouldn't do that. Blizzard forgot the fun whenever they're making the raids? Yeah. Normal and heroic version raids were all we ever needed? Yeah, I think so too. It's the same as Final Fantasy Ultimate's hardest content should not allow deaths. Differences in WoW. Do it for BIS. Final Fantasy does it for cosmetics. Well, also, like, with Final Fantasy raids and with WoW, it's very different because you're comparing 8 players versus 20. Like, you basically have like a... یکی بچه تو چتش در مورد حالا ریدای فانال فانتزی پرسیده، میگه فانال فانتزی ریدش خیلی با ورد اف وارکرافت فرق میکنه. فانال فانتزی ریدش 8 نفره است، ورد اف وارکرافت ریدش 20 نفره است. 8 نفره دیگه اسمش رو رید نمیشه گذاشت. بابا من ریدم تو اون رید. Scaling acceptable level of fuck ups with the amount of people that you have. So like if you're playing solo, it's reasonable that one mistake might cause you to die. But if you're playing with 20 people, if one mistake causes people to die at that same ratio, you're never going to get anything done. میگه وقتی که 8 نفر دارید 8 نفر ریت میذارین تو فانال فانتزی، یکی یه کار اشتباهی بکنه اوکیه.
خب مثلا 7 نفر دیگه هم همراهش بمیرن، یعنی 8 نفر خیلی راحت‌تر میتونن خودشونو با هم دیگه هماهنگ کنن. ولی وقتی 20 تا پلیر تو ریده، بالاخره یکی یه اشتباهی کوچیک کنه اون 19 نفر دیگه هم میمیرن. خیلی سنگینه این قضیه. So it depends on what happens. Stop trying to make WoW an esport. Yeah, exactly. Isn't this a then just don't do it situation? Then just don't do the raid if it's not fun. Yeah, I mean, sure, right? I mean, people just don't do it. I mean, that's fine, but I just feel like just don't play the game. I don't really think is a great argument, is it? I mean, I'm not. Like, I'm not raiding. Like, I'm it's not like I'm raiding every week and complaining about it. I'm not doing it. میگه تنها راه حل سادهش اینه که آقا رید نزنید، به تخمتون بگیرید. واقعا همینه. تو همای منم رید نمیزنم. I'm just I'm giving my opinion. واسه اون هاردکور پلیر خار و مادر شاید فان باشه. مگه چند نفر اونقدر هاردکور پلیره؟ As to why I'm not doing it. Why are they spending resources to make content for the 0.1%? I don't know. Final boss entire expansion is more difficult than final boss of the intermediate raid tier. How unexpected. Yeah. I just think that WoW, like, there's so much of a focus on making the game as hard as possible, man. Like, I think it's just there's just way too much stuff in the game. It's crazy. میگه بازی رو بیش از حد سخت میسازن، واسه ای اسپورت میسازن، دقیقاً واسه همون مسابقات ورد فرست میسازن. میگه خیلی چیزای سختی تو بازی هست که دیوونه کننده است. What was the last raid that you had fun doing? It depends, because like a lot of that is based off of like my stream. And so like I don't really know if I could give a good answer to that, because like whenever I raided for fun back in like Legion and WoD and before then, I wasn't really streaming, so it was like a very different paradigm for me. It's hard for me to say. در مورد خودش میگه من والا بستگی به برنامه استریمم میرم رید میزنم یا نه. ولی الان بچه شما برید یه نگاهی بندازید به آمار سیزن آف دیسکاوری رید بلک فدوم دیپس. خب بلک فدوم دیپس هم رید حساب میشه دیگه، با اینکه حالا رید 10 نفر است و بلا بلا بلا. رید بلک فدوم دیپس آمارش پشم ریزونه. تعداد پلیرایی که دارن رید بلک فدوم دیپس رو میزنن خیلی زیاده. 400,000 تا پلیره. 400,000 تا پلیر دارن رید میزنن در هفته تو بلک فدوم دیپس تو سیزن آف دیسکاوری. ولی رید دراگون فلایت چی؟ واقعا 400,000 نفر دارن رید دراگون فلایت رو میزنن تو نسخه میتیک به هیچ وجه. و خب این تفاوتشه دیگه. اگر رید یه چیز ایزی باشه که کژوال باشه که همه بتونن بزنن، کلی پلیر توش جمع میشه. ولی میگم خب اینا بحثشون بحث همون حالا برگزاری کردن مسابقات تو ای اسپورت و ایناست که به نظرم واسه اونا باید یه چیز جداگونه طراحی کنن، فقط واسه کسایی که میخوان تو مسابقات شرکت کنن، نه که واسه همه باشه. Eternal Palace. Well, I had fun doing Nilotha with like those corruption raids. Those were really cool. And I liked Vault of the Incarnates. I thought that was a good raid. اچھا راستی 10-5 تو اروپا نیومده که ها؟ 10-5 تو اروپا اومده یا نیومده؟ اگه اومده بریم پلی بدیم، تو چت واسم بنویسید. It was okay. I mean, like, I'm not saying it's perfect, right? But there were good things about it. I liked the raid. Aberrus, I think, was a good raid. I just didn't really do it a lot. I wasn't really playing WoW at that point. But yeah. Denathrius, yeah, Castle Nathria was fun, sure. Do you think you'll make a hardcore comeback? واقعا خفن بود. من زدم. I only really played hardcore WoW because I thought people were going to I thought I was going to raid with that guild. And whenever I found out I wasn't really going to raid with them, I just stopped playing. Yeah, that was about it. تنها دلیلی که من داشتم هاردکور بازی می‌کردم این بود که برم رید بزنم با بچه‌ها، ولی تا دیدم بچه‌ها نمیخوان رید بزنم بیخیال هاردکور شدم. دروغ نگو دیگه، تو هاردکور بهت فشار اومد، داش آزمان 2-3 بار مردی، اون فشار اومد به چند جا. فردا میاد مرسی. Like I get that some people like hardcore, but for me, like you have to understand that like the reason why I play video games is to avoid everything that hardcore WoW is built off of. That is the one thing that I don't want. I don't want to have stress or pressure or tension or like a میگه من تنها دلیلی که دارم گیم بازی میکنم دقیقاً همه چیزایی که تو هاردکور هست. نمیخوام استرس داشته باشم، فشار روم باشه وقتی دارم گیم بازی میکنم. Focus or anything like that. میخواد لش کنه بازی کنه. Isn't LFR super easy? It feels like retail gives players the options for easy casual content and hardcore hard content.
Yeah, I just don't really think that's a good way to make a game. I don't think that the best way to make a game is to just add in the same fights, but just make everything do no damage. It's bad design. It's also useless. Like, the gear doesn't matter. It's like, it's whatever. Normal raids are easy. Yeah, I think normal raids are easy for people that have played the game 15 years, but I think you should look at it from the perspective of a new person. Yeah, LFR should give weenie gear. Well, I think so too. I don't think من در مورد لوکی LFR رید فایندر و رید نورمال صحبت میکنم. میگن خب آقا رید نورمال و رید فایندر هم هست واسه کسی که نمیخواد خیلی هارد ترای بده دیگه. این هم تا حدی درسته، ولی خب وقتی که رید میتیک هست دیگه کسی دنبال اینو نمیره. LFR should exist. I think you should just have normal and heroic. Make normal a little bit easier. Make heroic maybe about probably the same difficulty. دیگه به نظر من فقط باید نورمال و هیرویک باشه. یعنی مثل حالت کلاسیک. تو کلاسیک دیگه چه جوریه دیگه؟ توی کلاسیک فقط دو مدل رید داریم، رید نورمال، رید هیرویک. Be a little bit harder, and just start with that. That's it. You seen a monster in a world TikTok? No, I haven't seen that. Hardcore was nice for its temporariness. Yeah, I mean, you just don't want to be inconvenienced. Yeah, I don't want to be inconvenienced. You're basically right about that. Like, I don't want to play a video game and have my time wasted arbitrarily. Like, for example, if I'm playing a game and then, like, I lose my character because somebody else made a mistake, like, I have that happen and I'm not having fun که داره قور میزنه در مورد هاردکور playing the کلاسیک. game anymore. Like, I don't feel like I made a mistake. Or let's say I did make a mistake. Let's say I did something wrong. Do I want to be punished that much for playing just بازی نکن داداش، هاردکور باز کسی مجبورت نکرده هاردکور بازی because I کنی. made a mistake in a video game? No, I really just don't. Like, گوه میخوری اینقدر ویدیوی مرگ هاردکور ریاکت میکنی، غلط میکنی اینقدر ویدیو مرگ هاردکور ریاکت میکنی وقتی دوست نداری. I play video games to relax. I play them for fun. اوکی، میگم گیم میزدم که ریلکس کنم، فان کنم. To the extent that a video game includes like extreme punishments for lapses in focus or lapses in decision making. یه گیمایی که پانیشمنت یا به قول گفتنی بازخورد خیلی سختی دارن وقتی که شما یک اشتباهی میکنی، من دوستشون ندارم. مثلا هاردکور که یه اشتباه کوچیکی رو دیلیت میشه. I'm not going to have fun playing that game because I play video games so I can make those lapses in my focus. So I can just kind of lean back in my chair and play a game and just chill out. And that doesn't mean that I don't want to have like moments of intensity, right? I mean, like in Monster Hunter, right? I mean, you fight a boss, it's hard, and then it's over. And that's it. But like all the time, I just don't find that to be a fun thing to do. That's all there is to it. So you're punished by your guild for not wearing the tabard? Yeah, true. At a base, I'm over the stress bullshit. That's for young people. But Amir just is way more parses and participation in Aberrus. Does it mean the game's kind of doing better for content? Well, I didn't say the game was bad. That's not my point. Well, I did in a way, but I said the last bosses are too hard. Never play Tarkov them, and yes, I've hate my life. Well, it's not really that. Like, for me, واقعا این یکی از مشکلای ورد اف وارکرافت نسخه مدرن دراگون فلایت، نسخه حالا ریتیل هست که باس‌های آخر رید میتیک واسه مسابقات حرفه‌ای طراحی میشن و خب پلیرهای کژوال خیلیاشون نمیزنن. آقا نمیزنن. مثالی که زدم دوباره تکرار میکنم، شما رید بلک فادوم دیپس تو سیزن آف دیسکاوری رو مقایسه کن با رید تو دراگون فلایت. حالا میدونم که مقایسهش درست نیست، ولی ببینید که چقدر بلک فادوم دیپس تونسته پلیر جمع کنه و چقدر تونسته واسه بازی حالا پول در بیاره واسه بازی و اینکه چقدر تونسته واسه بازی ادورتایز کنه و پلیر جمع کنه. چرا؟ چون یه رید ساده است، هر کسی میتونه بره بزنه. ولی رید آخر اصلا اسمش هم نمیدونم اسمش هم چی هست. رید آخر دراگون فلایت، رید آخر دراگون فلایت فقط 1% کمی از پلیر رو میزنن. هاچی هنوز 100 تا دونه گیلد نتونستن کامپلیت کنن. خیلی حرفا، نزدیک 3-4 ماه میگذره از اومدن گیلد، از اومدن رید. هنوز 100 تا دونه گیلد نتونستن بزنن. خب این ناراحت کننده است دیگه، واقعا ناراحت کننده. یعنی رید میتیک فقط واسه پرو پلیرها طراحی شده، فقط واسه پلیرهای حرفه‌ای که مثلا دارن یه حقوق سنگینی میگیرن، فقط واسه اونا طراحی شده. بقیه چی؟ خب
Let's talk about the Warcraft Netflix series. سریال وارکرافت توی نتفلیکس که بعید میتونم بیاد. حالا پاتریک دست اشبرینگر دست پاتریک. از اول We're gonna open a jar. اینو دیگه دیدید دیگه بچه‌ها، نگید ندیدید که قلبم میگیره. این فکر کنم کاملشه. اشبرینگر، فراسمور، The Pure Sacrifice, Pure Join. Let's go. Easy. Now you try. First get a jar. This is one of the best WoW videos ever made. Patrick, that's دیگه این بهترین ویدیویی که در مورد ورد اف وارکرافت ساخته شده. گفت پاتریک یه جار برداری، اصلا یه جای مربا بردار، پاتریک اشبرینگر رو کشید بیرون. الله اکبر. Yes. آقای اختاپوس. By the light. The first time we watched it. This is so stupid. This is no. Stop it. What the? This is so good. This is so good. What the fuck? It's amazing. آقای خرچنگ. This is not how Paladin. اوه اسم این سته چی بود؟ جاجمنت؟ اسم این سته جاجمنت. آره جاجمنت هم تنش کرد. تمام پالادین بازا اینو ببینن آبشون میاد. سلام لارسن. سیلور هند. Jesus Christ. This is how paladins really imagine themselves. That's what's so sad about it. دقیقاً میگه اینجوریه که پالادینا خودشونو تصور میکنن. واقعا همینا. پالادینا خودشونو اینجوری تصور میکنن. By the light. They really think this is what they are, but actually they're just Patrick. میگه چیزی که فکر میکنن اینه که مثلا اشبرینگر دارن و ست جاجمنت و اینا، ولی در واقع تحتش یه پاتریکی بیش نیستن همه پالادینا. ببخشید از پالادینا. Yeah, they're just Patrick. They're just Patrick. او تو آسمون چیه؟ اسم این چی بود؟ اسم این سگ مصب چی بود؟ نوره. Oh my god. Oh my god. Oh my god. آجی شارجر پالادینا. اوکی. What the fuck is this? آجی زیر تا جالب اینه که باب اسفنجی تو آب زیر دریا گل در اومده. What the So fuck. ridiculous. اوه سوار مانتش بشه شارجر پالادینا. آجی مثل شوالیه This چی is مونه. so good. یه پالادین واقعی به سمت نور. From that day onwards, he was known as Patrick the Pure and spent the rest of his life purifying the land. God damn, man. You need a jar. حالا چی رو گذاشت پایین؟ اشبرینگر رو گذاشت پایین، فراسمون رو برداشت. Least egotistical rep paladin? That is very fucking true. I think you're right about that. Yeah, absolutely. It was one of the best things I've ever seen. Yeah, it's so... That video is so fucking good, man. دیگه اون ویدیو خیلی واقعا یکی از ویدیوهای خیلی جذابه به نظر من. اینکه قیمه رو ریخته تو ماستا و چه ادیت خفنی داشت و صدا گذاری و همه چیز خیلی باحال بود. And watch the Frostborn too. Here we go. شما باید با اسید بشورن. حالا وقت چیه؟ فراسمورنه. فراسمورن. Onwards. Patrick, that's the Frostmourne. What the fuck? Yes. Yes. فقط چی من ریاکشن این اختاپوس دوست دارم که ریلکس نشسته یا پشماش میریزه. الان آنددا میریزن آجی یخ زد.
آیسکرون شد. The fountain drink freezes. What the fuck؟ زیر دریا چجوری داره برف میاد آجی؟ من ریدم به خودم. Oh my god. Oh. آتیلی که جیلر رفته تو مغزش. Oh my god. What is this, What dude? the fuck is this? Better than a WoW story, not gonna lie. True. It. Oh my god. There it is. فقط بوده هدو بذاره سرش رو سینراگوسا رو سامن کنه. آجی چقدر میتونه مثلا صداگذاری و ادیتش قشنگ باشه که از همچین کسوشری چیزی این خفنی در بیاره. خداییش خیلی سخته. It's a random picture of an owl. This is so good. حالا وقتی شمشیر رو بکوبی زمین سینراگوسا رو سامن کنی. آها اول آرمی آف آندد رو زنده میکنه. آرمی آف آندد رایز. Summon them into Krusty Krab. زامبی. از این رستوران چرا باید زامبی در بیاد؟ The editing skills are just so it's سیلواناس الان سر و کله‌اش پیدا میشه. سیلواناس ببخشید پدر نداشتش خندیده که بخواد با آرتاس روبرو بشه. سیلواناس رفت بولوا رو زد وگرنه آرتاش چکیش میکرد. میزد مینداختش تو دستشویی میگفت برو خونتون درستو بخون. بابا سیلواناس گو خورده بخواد با آرتاس چاپ نگاه کنه. It's amazing. سلام امیر. Oh my god. سیلواناس در مقابل آرتاس مثل یه گوزی رو هوا میمونه. بچه‌ها یادتون باشه. بله سیلواگوسا رو سامن میکنه. سیلواگوسا. بله. از تو رستوران میزنه. Destroying the Krusty Krab. بله آندرا رو زنده میکنه. Army of Dead. Oh my fucking god, this is so ridiculous. Bikini Bottom's shitting himself? True. روحش رو گرفت. این دوتا Did he kill Squidward? این دوتا هم دیکی کرد. Oh wait. Oh, SpongeBob. دقیقا مثل آرتاس. آرتاس هم زد رفیقاشو دیکی کرد. خیلی شبیه. خیلی خوب ساختن. SpongeBob Sylvanus. آره. دقیقا حرفی که آزمان گل زد. توجه کن. SpongeBob. SpongeBob Sylvanus. اسپانجباب سیلوانوس. دقیقاً سیلوانوس همچین بلایی سرش اومد جلوی لیچ کینگ. لیچ کینگ گفت روحشو کشید تبدیلش کرد به دیکی. به همین سادگی اتفاقی که واسه سیلوانوس افتاد اینجوری بود. داستان تو شادولند رو فراموش کنید. Oh my god. روحشو گرفت. خرچنگ بعد مرگش چرا اینجوری شده آجی؟ What happened to his eyes? You need a jar. Oh god. وای حالا این یکی رو کشید بیرون. اسم این چی بود؟ این وای ویپن راگناروس اسمش چی بود؟ I want to see him do one for warriors, okay? Like every single time you see all these other classes, the problem is like warriors and WoW, I feel like are they just suck. You know what I mean? Like watch the other one. Wait, no. میگه دلیلی که وریورا توی ورد آف وارکرافت ریدن و حال نمیده به خاطر اینه که مثلا یه ویپن این شکلی ندارن. یک ویپنی که مثلا یه بک استوری سنگین داشته باشه. خب این شمشیره که برمیگرده به دیکیا. قبلش هم که اشپرینگر واسه پالادینا بود. راست میگه وریورای چی ندارن آجیا. Wait, there's not a part 3, is there? I don't think that there is. I'm pretty sure there's not a part 3. هست Oh, this one is new. این بعد داستان اشپرینگره. بعد از اینکه اشپرینگر رو گرفت و رفت تو دل جنگل محو شد پاتریک چه کار می‌کنه؟ او کلی آندد ریخته. دارن خون ملت رو میخورن. این چه سمیه دیگه.
یا ابوالفضل حاجی. Oh shit. حاجی ولی چه ایده قشنگی یا همچین ورد باسی توی ورد فارکرافت فرض کنید باشه از درخت‌ها بلندتر بعد راه میره زمین بلرزه. چرا همچین ورد باسی نداریم؟ داریم ما توی تی بی سی یکی داریم اون که تو تی بی سی میزنه همه رو کونه همه رو کپه میکنه اسمش چی بود؟ بله پاتریک د اشبرینگر By the light, silver hand. Every rep paladin, this is what they believe. دیگه این باوریه که همه پالادینا دارن. رد پالادینا همه فکر میکنن همچین سیسی دارن، مثلا همچین غذایی. Yep. اشبیرینگر رو نگاه چه نوری انداخته. It's not enough to just play the class. بله. سیل آف کامند هم رو خودش انداخت. برو درسته. برو آندد کشی. Okay. چقدر خوب موزیک گذاری کردن آجی. Jesus, come okay. اینا رو میخوای چیکار کنی؟ یا عالمه بوچر دارم میام. بله میشینه به دعا کردن. Oh my. قدرتت به من عطا کن. This is just. بله پرواز میکنه. از زمین فاصله میگیره این بازیکن. بله پروبال میکشه. این دیگه پالادین بازا دیگه عاشق این صحنن دیگه. پروبالو که میکشه تمومه. علی قیمت متریال تو پچ جدید بیشتر میشه، باید احتمالش هست. تمام. این پرت اشبیرینگر رو پرت میکنه. الله اکبر. رد نمیزنه. برو برگرد. Jesus این Christ. شارژ وریو رو. این دیگه شارژ وریوه. Damn judge. پروالش تمام شد. کولدانش تمام شد. حالا این ورد باس رو میخوای چیکار کنی؟ بله خود لایت مستقیما کمکش میکنه. Thousand Sun. Jesus Christ. رونهای لول سیزن بعدی اومده پالادین دقیقا همین لول رو میگیره. باز دوباره گل. آخه زیر دریا چجوری گل در میاد؟ Oh my fucking god. بله دوباره همه چی رو درست کرده به روز اولش برگرده. عشق اچشاش دارید. این چرا مرد؟ این چرا به گاج رفت؟ Duskwood saved, yep. Oh my. اوکی یه کاری واسه انجام دادن نداره. این چی از زیر دریا داره در میاد؟ اشبیرینگر رو انداخت واسه یکی دیگه. چی شد؟ Is this a fresh level 110 character? چی شد؟ یکی از زیر آب در اومد اشبیرینگر رو گرفت. این کی بود؟ این چی بود؟ من نفهمیدم. They should have in WoW, whenever you are creating your character, videos like this that are linked in the character creator. میگه وقتی شما کاراکتر میسازید واسه تو لول 1 شروع میکنید لول اپ کردن، دیدی یه دموی نشون میده، میگه اون دموی اولی که تو ساخت کاراکتر نشون میده چیز توی مایا باید باشه. یعنی یارو رو بیارن دموی اول کاراکتر کریکشن بسازه. سلام سجاد رضایی. احتمال اینکه اسپات فارم عوض بشه تو پچ جدید هست. پچ جدید منظور پچ دراگون فلایت سیزن اف دیسکاوریه. همیشه اسپات فارمای جدید میاد، چرا که نه. It's like, should you play, like, should you play a paladin or a death knight or like a warrior or a mage or something like that, you know? همیشه احتمالش هست اسپات فارم جدید بیاد، ولی دراگون فلایت پچ جدیدی که داره فردا میاد اونقدر پچ بزرگی نیست که بخواد خیلی تغییرات ایجاد کنه توش. That's exactly what, dude, this was so... Paladin, dude!
I'll be honest. Like this was beyond. Yo, if you didn't listen, if you didn't get chills, you're nuts. It was so good. This was so good. Oh my god, it was so good. How is it so fucking good? You got chills. راست میگه حاجی، خیلی الهام بخش بود. فرض کن مثلا پالادین که انتخاب میکنی، حالا نه پاتریک، یه چیز توی مایه‌ها اولش بهت نشون بده. That was nice. ویدیو مالی 1 سال پیشه. الله اکبر، چطور من اینو ندیده بودم؟ Top 8 upcoming MMO 2024. Top 10 Flight Master. یه سب کن یه نگاه بندازیم به اینجا ببینیم چه خبره. اینو که دیدیم. بریم چی پرنس ببینیم آزمانگل پرنس اف پرشیا بازی کرده چه جوری شده. این بشر lost crown. All right, let's try it out. All right, let's get into this. Not a lot of menus, not a lot of options. Let's just start playing. Here we go. Let's just do it on the hardest mode. Immortal, intense difficulty level. آجی رو حالت ایمورتال میخواد بازی کنه. عمرن اگه بتونی بزنی. If I quit. Who cares? Let's try it out. اگه نتونم میام بیرون، مهم نیست. چتشو فقط نگاه کنید. اوکی، let's go. 30 years had passed. اینو کلشو نمیبینیم. یه 10 دقیقه‌اش ببینیم که آزمانگل پرنس اف پرشیا رو چیکار کرد. I tried to move it up. Had become as barren as the loot-salt desert. A few arrow shots from Persepolis. The Kushans blood. بعد احتمالاً دیدید توی ویدیوهای افراد مختلف که ترجمه فارسیش چجوری. ترجمه فارسیش اونقدری قوی نیست ولی بد نیست. Thirsty warriors from the east were attacking Persia. دوبله فارسیش خیلی جالبه، بد نیست. واسه ما ایرانی‌ها آره، ولی اون کیفیتی که دوبله خارجیش داره بیشتره. Persian soldiers defended the land. No matter the cost. No matter the cost. Everybody dying. یه خوب جلوتر گیم پلی آزمان رو ببینیم. اینا رو 100% دیدید تو ویدیو بقیه. یه الان کل اینترنت شده این. رو سرعتش زیاده. Yo. Don't worry about me. I'll be fine. Okay. Save Persepolis. I trained you for this. I will go help my wounded warriors. Okay. Let's go, Sargon. Ooh, all right. آجی رو ایمورتال گذاشته الان پردهش رو میزنه. Yeah, I'll probably move it down like to this. This should be better. Okay. Go. I'll change it around whenever I see more of the UI. You have double jump? Not yet, at least. Okay. This is cool. Hold A to jump higher. Okay. Go. بذار باس فایتشو ببینیم. Rain of fire! Keep running, Sargon! Oh shit. Eliminate those Kushan بازیش مجانیه، باید بخرید بچه‌ها. Alright, so this is like running, I guess. Ooh, alright. Can I go up there? No, I can't. No, I can't. Okay. کیفیتش اومده بود پایین. اینجا باس فایتش ببینیم میتونه بزنه یا نه. داشته بود رو خیلی سخت. باس فایت. الان یا رو سخت میزنه یا رو ایزی میزنه واقعا. من شایدم بازیش خیلی سخت داشت. I'm not sure what that was supposed to be. اینجوری میشه با باز کن دیگه، اذیتمون نکن دیگه بابا، من ریدم تو سر. خوب داره میزنه. واقعا تو حالت ایمورتال داره میزنه. Getting his ass. I got it. کم بابا مدد جو. درس بخون پسر. Oh shit.
خیلی خوب بازی میکنه پشمام. اصلا دمیج نخورد. من گیم پلی بقیه رو میدیدن سر این باز پاره میشدن. بعد واقعا الان تو حالت اکسپرت تو حالت ایمورتال داره میزنه واقعا. واقعا زدش پشما. بابا حلالت باشه آزمان، حلال ملالت باشه آزمان گفت. So it plays well? Yeah, it does play well. ولی فکر کنم درجه سختیشو کم کرد چون این باسه خیلی سخت بود. من دیدم بقیه داشتن میزدن. چجوری اینقدر راحت زد این باسو؟ همه چی هم ترای میده آزمان گل. تو چی؟ هیچ چیزی دستش در نمیره. این کانال هم بچه کانال خوبی ها. گولد فارم سیزن آف دیسکاوری میذاره. مانی گیم قبلا معرفی کردم. یه گولد فارم گذاشته. بچه سلام، حالتون چطوره؟ خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از چنل یوتیوب مانی گیم. قراره امروز توی این ویدیو با هم دیگه بوست SFK رو بزنیم. 115 113 تا یونیت قراره بکشیم در عرض 11 دقیقه. یعنی شما میتونید 5 ران در ساعت این کار رو انجام بدید. بچه شما از هر بایرتون 25 گلد میگیرید. 3 تا بایر لینک 10 ران ایچ اوکی، یه ایتس اوکی، ریسیو 100 اوکی. 100 تا گلد گرفته واسه 10 تا ران، یعنی واسه 2 ساعت. یعنی ساعتی 50 تا گلد فقط از بایر میگیری. بعد 50 تا گلد هم از این پیرفید واترا 100 گلد میشه دیگه. خودش زده ساعتی 85 گلد. ساعتی 85 گلد. اصلا ساعتی 80 گلد بگیریم بازم چقدر میشه؟ دیسکاوری کو؟ دیسکاوری لیوینگ فلیم 12 تومان، لون ولف 3 تومان. بازم خیلی خوب میشه. ما تونستیم یه کلکلیتور باز کنیم. با من یکی از بچه‌ها اومد خونه‌مون تنظیمات کلی سیستم 80 تا گلد اصلا بگیم تو ساعت در بیاری، هر کدومش هم 3000 تومان باشه میشه 240,000 تومان ساعتی. خیلی خوبه. هنوزم که هنوز سیزن آف دیسکاوری ها چی جوابه. هنوزم که هنوز دیسکاوری جوابه. این داشتمونو بد نیست دنبال کنید. ویدیوهای گولد فارم نسبتا خوبی میشه گفت میذاره. این ویدیوی گولد فارمی که 3 روز پیش گذاشته خوب بازدید خورد. یه چیز دیگر همین الان میخواستم ببینم یادم ها. یکی چی رو میخواستیم ببینیم؟ ببینیم اخبار هفتگی رو ببینیم این هفته چه اتفاقی افتاده. پوشش واسه ما مجانی میشه. منظور نظر 50 euro korting. داستان کرک و این صحبت هاست یا چی؟ یا واسه ایرانی‌ها واقعا مجانی عرضه میکنن؟ داستان چیه؟ بچه چطور اومدیم با یک ویدیو اخبار هفتگی دیگه در خدمت شما هستیم که کلی اخبار مهم و خفن داریم. پس حتما تا آخر ویدیو همراهه تا آخر ویدیو همراه شما هستیم. آره کرک. خب باید صبر کنید دیگه. کرک من موقعی که کرکش میاد تب و تابش میخوام. 19 بهمن فاز 2 سیزن آف دیسکاوری میاد. خیلی ازم میپرسیدن که آقا سیزن 2 کی میاد، کی میتونیم لول 40 شیما. واقعا خیلی سوال زیاد بود. 19 بهمن میاد.
با خریدن گیم تایم 6 ماهه یک فدا مونت سرت جدید ایم اومده سونیک. توی فروشگاه بلیزارد که این مونت آره حاجی. اسکین جدید برای اون مونت نیست که دقیقا شبیه همینه، مثل درک هم چیزی. دقیقا این اون نیست، این یه مونت دیگه. بعد 6 گیم تایم 6 ماهه بخرید تا اینو بهت بده و خیلی گرون در میاد واسه ما. اگه خودت گلد نداشته باشی بخوای بالانس بخری خیلی گرون در میاد. و خب اگه داری یه مونت میاری توی شاپ حداقل یه مونت جدید بیار، یا نمیدونم خلاصه بعدی نیست مونته. بعد من دیدم روش نوشته بود سیزنال. البته نه، اشتباه. یه مونت جدید به شاپ بلیزارد اضافه شده، میتونید بخرید. با دیدن 4 لازم ساعت فکر کردم مثل اون درخت هست که با تویچ فصل میتونید عوض میشه، ولی توی اشتباهه. دریم کمپ آها بچه‌ها از فردا، بچه‌ای که دارید لایو نگاه میکنید، از فردا تو تویچ نگاه کنید 4 ساعت این تویچ دراپ رو بهتون میده. $15 قیمتشه. من خودم حتما میگیرم. که از الان شروع نمیشه، از هفته دیگه شروع میشه، یعنی از 23 ژانویه یا 3 بهمن. و از الان از پچ 10.5 میاد دیگه. چرا اشتباه میگی؟ من اشتباه میکنم. شما باید برید بعد امنیت اکانتت ببری بالا تا محدوده 100 یورویی ورزشی الایت ام پی سی. تویچ 4 ساعت استریم ببینید تا بتونید این توی رو بگیرید. حالا چجوری تویچ رو به بلیزارد وصل کنیم؟ اون رل 5 6 تومنه. ببینید. آره من با 3 تومن هم حساب کردم، خوب در اومد. الفا 5 6 تومن عالیه. 2.5 فردا میاد که کلی از اطلاعاتشو هفته پیش گذاشتیم که باز ویدیوش میاد اینجا، میتونید برید ببینید لذتشو ببرید. ولی یه چیزی که خودم هم میبینیم بچه‌ها. دیدی جدیده و توی ویدیو هفته پیش نیست، اینه که اون فالوور دانجنی که داشتیم میگفتیم که میتونید باش دانجن های نرمال رو بزنید و از اینجور داستانا، روزانه محدود شده به فعلا 10 تا دانجن برای کل اکانت. حرکت‌های سامورایی نزنن. نمیدونم چقدر اوکیه، یعنی حالا باید ببینیم که چیه دیگه. حالا یه حالت تستوری داره و چیز بدی نیست به نظرم که آقا 10 تا دانجن میشه باشون زد. 10 تا برای خیلی ها شاید زیاد هم باشه، خیلی ها همون 10 تا دانجن هم نمیزنن. و از طرف این محدودیت گذاشتم واسه کسایی که دیگه میان مثلا کلا AFK میکنن، میخوان فارم کنن، لول اپ کنن، یک محدودیتی باشه. برای کسایی که هنوز با بتل نت مشکل دارید، من خودم چجوری حل کردم این مشکلو؟ VPN دیگه. یه VPN میزنی، میری تو بتل نت، رفتی تو بتل نت VPN رو قطع میکنی. همین است، مشکل همینجوری حل میشه. اصلا خیلی متوجه نشدم چون برام عادیه، بعض وقتا بتل نت بالا نمیاد، اضافهش میکنم به اگزیت لگ، وارد میشم و میرم تو. دقیقاً همین کارو کردم، رفتم تو و بعدم فهمیدم که نه، مثل که یه مشکلیه که همه با این مشکل روبرو شدن. ولی شما هم میتونید اگزیت لگ بزنید، بتل نت رو وارد اگزیت لگتون بکنید و وارد بشید بدون هیچ مشکلی. اگزیت لگ هم نرید، هر VPN، هم سایفون، مایفون، این همه VPN مجانی و معلوم نیست حالا دوباره تحریم کردن یا داستان جدیدیه بعداً حل میشه، معلوم نیست. لاشیا اصلا در مورد این موضوع تو اخبار صحبت نمیکنن که آقا چرا فیلتر در اومد، چرا دوباره فیلتر شد. هیچی نمیگن تو اخبار بلیزارد. و بعد ببینیم که چی میشه. و این هم بود از اخبار این هفته. امیدوارم که لذت برده باشید. اگه خوشتون اومد حتما لایک کنید، چنل سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش هم بزنید. اون یکی هیچکی لایک نکرده ویدیو رو. بعدی ایناست که بده حاجی، ایناست که بده. اوکی بچه، کاتسین جدید آماده هستید؟ کاتسین جدید ببینیم یا نه؟ آقا اسپویلر 10.5 کاتسین 10.5 اسپویلر 10.5 از الان دارم میگم، نگید 10 دقیقه دیگه فورتید ما هنوز 10.5 بازی نکردیم واسه اون اسپویل کردی دیگه. فردا میاد بازی میکنیم دیگه، بریم اسپویلش کنیم آقا، بریم. این چه اسپویلری بود؟ من فکر کردم کاتسینه. داشتی زدی اسپویلر آلرت. کاتسین کوپه چیه؟ همین توی بلامس، پایتخت جدید نایت الفا، ما میتونیم کی رو ببینیم؟ ملفوریان رو پیدا کنیم اونجا. این الان اسپویلر بود. لاش گوشت سگ. من فکر کردم کاتسین جدید اومده زده اسپویلر. ریدم دهن ووفد.
بچه بلامس و فردا میاد میریم میبینیم دیگه. چه کاری در موردش عکس مکس ببینیم. خیلی هم بابا 10.5 آپدیت بزرگی نیست، ولی باز حداقل از چی بهتره؟ از فاکینگ لیچ کینگ بهتره که کلا ولش کردن. خب نیو پندرا چی آها تایر ستا بالاخره مشخص شد بچه‌ها. تایر ستایی که چیزها انتخاب کردن، پلیرها انتخاب کردن. خیلی سر این بحث بود. خیلی‌ها میگفتن چرت و پرت، خیلی‌ها میگفتن خوب. به نظر من خوبه. من خودم بازی نمی‌کنم دانجن، شاید نظر من مهم نباشه، ولی به نظر من اوکیه. سیزن 4 تایر ست بونز اند ترانسموک ووتینگ concluded. هم دقیقاً تلفظش چیه؟ concluded یا concluded. و بریم ببینیم چیه. دس نایت بیشترین رأیش واسه سیزن 3. اشمام چرا؟ من که تایر ستا رو نمیدونم، ولی بیشترین رأیش واسه سیزن 3 کلا میشه که سیزن 3 بیشتر رأی آورده. نه بلادش سیزن 2 رأی آورده، فراستش سیزن 2 رأی آورده، آنهولیش سیزن 3 رأی آورده، دیمن هانتر ترانسموگ سیزن 3 دوباره رأی آورده. خب چرا ترانسموگ سیزن 3 رو دوباره رأی دادن؟ سیزن 1 عجیبه، هواکش سیزن 1. نتیجه رأیگیری ها بچه مشخص شده تقریبا. شما رأی دادید بچه ها یا نه؟ برای من که برو اگزیت یه وی پی ان بزن، یه دقیقه برو تو بتل نت، بعد دوباره وی پی ان رو قطع کن. مشکلی اونجا نیست. خلاصه تا حدی اینو حاجی تو ویدیوم گفتم و ویدیو داشتم میگرفتم، گفتم که این تایر ست اگه بیاد خیلی خوبه. دقیقاً همون تایر ست اومد. مشخص بود به اون تایر ست رای میدن. اینا خوندنش فایده نره. بریم ببینیم این چیه. آها رونز ویش لیست فور سیزن آف دیسکاوری فیز 2. فیز 2 سیزن آف دیسکاوری. ببینیم که چه رون ویش لیستی داره. ویش لیست سیزن 2 چیه؟ اوکی لیتس گو. What the fuck. ویش لیست سیزن 2 رو بیار. راست که بعدا سری میره CDN ارور. CDN ارور من ریدم تو CDN. بدبختی داریم همه چی فیلتره. ووف هد فیلتر، ان فیلتر، گو فیلتر، بتل نت فیلتر. من ریدم تو این زندگی. چرا همه چی فیلتر باشه؟ آخه چرا با همه چی فیلتر باشه؟ سگ تو این زندگی. این ویش لیسته نه؟ In official phase 2 is just around the corner, so we decide to create a wish list of runes and potential ability we and the community would like to see. این ویش لیست یعنی چیزی که پلیرها گفتن ما دوست داریم ببینیم. چیزی نیست که 100% بخواد بیاد. خب استار سرج مثل این که واسه دروید شاید بیاد، واسه هانتر فلیکینگ استرایک، فلانکینگ استرایک، چیمرا شات، کامیرا شات، اکسپلوسیو شات. اکسپلوسیو شات میگه نداشت. واسه میج کون آف کولت. کون آف کولت که داره، میج نداره مگه؟ من دقیق نمیخوام جو چی نوشته، فقط دارم لول ها رو میبینم. این ویش لیست هنوز 100% مشخص نیست چیا قراره بیاد. سیزن آف دیسکاوری الان گل سرسبد کلاسیک دیگه، باید هواشو داشته باشه. بولشت. تویچ دراپ گفته 23 جنوری. خب الان چه تایمیه مگه؟ پارسا میگفت هفته دیگه میاد. من فکر کنم فردا ولی میاد. تویچ دراپ 23 جنوری میاد. امروز چنده؟
امروز 16 پس بچه دقیقا هفته بعد میاد. من اشتباه کردم. تویچ درا پس هفته بعد. چرا باید تویچ درا پس هفته بعد بیاد وقتی این هفته پچ میاد؟ اصلا عجیبه. عجیب نیست؟ پچ داره 16 هم میاد بعد تویچ درا 23. چرا این کارو کردن؟ به نظرتون تویچ درا با یه هفته اختلاف گذاشتن؟ من دلیل منطقی توش نمیبینم آجی. چرا باید تویچ درا با یه هفته اختلاف بیارن؟ چرا آخه تویچ درا باید همین از امروز اصلا از امشب باید فعال شه تویچ درا. الان آمریکا 10-5 اومده. یه ویدیو هم بود از کانال استودنت که فکر کنم یه گولد فارمی رو معرفی کرده بود واسه فیز 2 سیزن آف دیسکاوری. اونم بریم ببینیم. کوچه چرا نمیبینمش حاجی؟ آیناش Het mooie van een goed begin. Boerenkool. Ik heb mijn eigen 3B's. What up boys and welcome back to yet another video. آب چی کار میکنه؟ In today's video we're looking at a gold farm that every single class can do and it can make you a lot of gold right now but even more once phase 2 arrives. Now this is one of many ways to acquire gold that I've already added in the complete gold guide for Season of Discovery alongside with phase 2 investments, and I'm also updating the guide for phase 2, the best farms in phase 2. So if that sounds interesting, you can find the gold guide linked down below in the description. But this whole method is pretty straightforward. You pretty much have this item called the blue pearl that can be acquired inside. اوکی آیتمی که دقیقا در مورد فارمش صحبت کنه آیتم blue pearl that can blue pearl be acquired inside giant clams. اوکی بالای بوتی بی توی این نقطه توی این قسمت از دریا زیر آب توی صدف‌های بزرگ میتونید پیداش کنید. باید دروید داشته باشید واسه فارمش یا از این پوشنایی که زیر آب میتونید نفس بکشید استفاده کنید. Right here in STV the area is filled with these elite murlocs. You got to be careful for those. میگه توی اون منطقه پر از مورلاک‌های الایت خیلی با حواستون باشه. However, there's a ton of the giant clam spawns like this one right here that doesn't have any murlocs within reach. So you can easily یه خیلی هاشون هم هست که دور و برش هیچ مورلاکی نیست. راحت میتونید برید صدفه رو باز کنید. swim around all of the murlocs, pick up these blue pearls. اکشن هوسش زده 19 سیلور. And the price on them right now, I mean there's obviously no use for them right now because that's one of بچه آیتمیه که واسه فیز بعدی استفاده میشه و الان هیچ استفاده ای ازش نیست ولی فیز بعدی احتمالاً استفادهش زیاد میشه. I'm going to come to in this video. The reason why these would sell is because they're a part of this quest that takes place in like this pearl diving quest, level 37 elite quest. Need to be level 30 to do it in Badlands. So when you before people dive into Badlands, they want to go on the auction house and they want to buy these blue pearls. 9 میگه فیز بعدی که بیاد ملت که میخوان برن تو بدلند کوست بزنن این آیتم رو میخرن. them to be precise of the auction house so they can bring them with them into Badlands and just hand them in. And if there's something you should never underestimate is people's laziness. People would یه چیزی که هیچ وقت نباید دست کم بگیرید تنبلی ملت که اگه کسی گلد داشته باشه 100% این از اکشنوس میخره که سری کوستش کامپلیت شه. much rather pay a ton of gold for these blue pearls on the auction house than to go all the way over to STV, pick up the pearls, and then go back to Badlands to hand in the quest. میگه کوست تو بدلنده بعد اینجا بالای بوتی بی کامپلیت میشه. خب ملت اصلا حال حسشو ندارن از بدلند باشن بیان اینجا کوست کامپلیت کنن دوباره برگردن از اکشن هوس میخرن در جا. And I've sold these in 2019 when Classic arrived, a Classic Hardcore, Season of Mastery, and they always perform really well. And it's just cool that you can do this gold farm right تو بقیه نسخه های کلاسیک لول 60 هم من این کارو کردم پول خوبی دارم. now, even though no one can really use them right now. So you can farm them right now, keep them for phase 2. You can even, if people don't have the patience and they start posting them
way too cheap. You can purchase them as میتونی فارمشون کنین، ذخیرهشون کنین واسه فیز 2. حتی اگه دیدید تو اکشن هوس رلمتون ملت خیلی دارن اینا رو ارزون میفروشن، حتی میتونید بخرید از تو اکشن هوس investments and sell them later on in phase 2 when they should fly off the auction house. So یه فیز 2 که بیاد قیمتشون تو اکشن هوس به شدت میره بالا و موقع بزنید واسه فروش و عشقش ببرید. once again, head over to STV right here at the Violet مپ پایین استرن کینگدوم بالای بوتی بی. Reef. Be careful though of all the elite Murlocs that's down. میگه حواستون فقط به مورلاک‌های الایتی که این دور و بر میچرخن باشه. ازشون اگه مثلا بغلشون رد شید با فاصله مناسب کلی صدف میتونید پیدا کنید. Like down at the ground level right here, they swim. They're pretty easy to spot, but they are skull mark because they're quite high level. So if you aggro them, you're going to find yourself in a lot of issues. So yeah, there you have one right here. So make sure to try to avoid those. It is possible to download an add-on like a Gathermate that will save the location on your map of where you pick. میگه میتونید ادان گدرمیت هم بریزید که لوکیشن صدفا رو توی مپ براتون نشونه گذاری بکنه. So you can easily circle between the clams that you know are in fact safe. And with that being said, that's pretty much it for today's video. So make sure that گولد فارم خوبی بود بچه‌ها. میتونه گولد فارم خوبی باشه واسه بچه‌ای که میخوان آیتم ذخیره کنن واسه فیز 2. این میتونه آیتم مخصوصا اگه دروید دارید که خیلی ایزیه کارتون. با دروید جواب واقعا فارمش. آزمون گفت react توی that one times plug wiped up everyone. نه چی؟ This low level gold farm is amazing season of discovery gold farm. اینم بیخیال میشیم. GDKP drama my thought on loot disruption bots and banning. بریم یه ویدیوی دیگه چی هست. suggested video. خفن‌ترین شخصیت‌های جهان وارکرافت. تاپ 10. Let's go ببینیم ویدیو چند دقیقه است. امیدوارم ویدیوش 2-3 ساعت نباشه. این یه ویدیوی خارجی من خیلی وقت پیش در این مورد دیده بودیم با هم تو لایو استریم. ببینیم حاجی والا که چی ساخته. وای 46 دقیقه ویدیوه. شخصیت‌های منفی که در جهان وارکرافت وجود داره صحبت کردیم. ایناشش تاپ شخصیت منفی و نظر خودم دادم. الان با نظر خودم آقا 46 نظر حاجی والا آقا 46 دقیقه رو نمیبینی کی میبینه؟ آلاینس مرد. برای آلاینس مرد. ورین ریم. از این دیگه با بریم تای ویدیو رو ببینیم چیا گفته. خفن ترین شخصیت های مثبت جهان وارکرافت. ثرال رنک 1 گذاشته. واقعا ثرال خیلی محبوبه. جینا پرادمور، جینا رنک 2. خدگار، گرینتور، دراگون اسپکتس همشونو گذاشتی. ایلیدان استورمریج. حاجی ایلیدان بر رنک 2 باشه. اصلا نظر منه، به نظر من ایلیدان از جینا و خدگار اینا خیلی خفن تره بابا. ایلیدان جونش کپه شد بابا، چند هزار سال زندانی بود، داره زحمت میکشه بابا ایلیدان. سیلوانوس وین رانر. اصلا سیلوانوس وین رانر مگه شخصیت مثبته حاجی؟ من اصلا سیلوانوس وین رانر تو این لیست قبول ندارم. آندوین اصلا بین 10 تای برتر نیست به نظر من. بود تا زمانی که تا قبل دراگون فلایت. تو دراگون فلایت سر اینکه نیومد رو تخت پادشاهی بشینه اصلا جای آندوین باید ویریان رو میذاشت. رنک 3 ویریان، رنک 1 ثرال قبول، رنک 2
ایلیدانه، رنک 3 وایریانه به نظر من. بقیه دیگه باشون شاید درست باشه. تیراندا و مالفوریان اوکی. ورتسول ازروس هنوز ندیدیم ما که. لیدر آف الینس. شیاطین جنگید و آخه چرا باید ایلیدان زیر مثلا خدگاری و جینا باشه؟ اینا دیگه نظرات شخصیه دیگه، هیچ چیز ثابتی نیست که بخوایم بگیم بر این اساس درسته یا بر این اساس اشتباهه. نظر من اینه که ایلیدان حداقل زیر مثلا بعد ثرال ایلیدانه، بعد ایلیدان ویریانه به نظر من. ثرال، ایلیدان، ویریان، اینا شخصیت‌های منن. شما چطور؟ چه خبره؟ یه نوتیفیکیشن جدید داریم. من این ویدیو 2 ساعت و 45 دقیقه رو چند ساعت پیش نگاه کردم. آره نه که من خودم نگاه میکنم، مثلا ویدیو 1 ساعته 2 ساعته از آزمانگل نگاه میکنم. الان رو استریمیم این ویدیو رو بخوایم نگاه کنیم با مثلا پاز و ریاکتی که بینش بخوایم بریم شاید 2-3 ساعت بشه و من 1 ساعت دیگه میخوام استریمو ببندم. مثلا این تصمیم گرفتم که نبینم تا شاید یه وقت دیگه. بازم تو ساجستد ویدیومون بریم ببینیم. ساجستد ویدیو ووف نیوز، خبر جدید اومده. بابا من ریدم تو اخبار دیابلو 4. اوکی چه خبر، چه پست باحالی. Which consumable will be valuable in phase 2 season of discovery. فیز 2 همش انگلیسی خوندم، دوشو فارسی. آقا تو فیز 2 سیزن آف دیسکاوری کدوم از متریال ها و کانسومبل ها سود دارن؟ بریم ببینیم ووفه در موردش چه زری زده. اوکی خبر واسه 10 دقیقه پیش داغ. Which consumable will be valuable in phase 2. کدوم متریال اولیه تو فیز 2 سیزن آف دیسکاوری ارزشمندن؟ او چه لیستی هم داره. Phase 2 of Season of Discovery is coming in hot on February 8. 8 فوریه میاد. Phase 2 Season of Discovery کمتر از یک ماه مونده، 20 روز خورده ای. And with it a new level cap افزایش پیدا میکنه. This means a new list of the best and most valuable consumable. و این به این معنیه که خب واسه کاراکتر لول 40 کانسومبل و متریال های جدیدی هستش که بیشتر نیاز میشه. Will it's entirely possible that new consumable and crafted item will be introduced in phase 2. We don't know anything about those yet. میگه هنوز 100% مطمئن نیستیم که کدوم از این آیتم ها 100% توی فیز 2 معرفی خواهند شد یا نه، ولی قاعدتا تو فیز 2 باید اینا باشن، یعنی آیتم های لول 40 قطعا باید تو فیز 2 باشه. Keep in mind profession will be capped at expert level. یادتون باشه که تو فیز 2 مکس پرفشنال لولش 225، فیز 2 مکس پرفشن 225. Some of the listed item are already available since phase 1. یه سری از آیتم هایی که تو فیز 2 به درد بخوره از همین الان که تو فیز 1 هستیم میتونید برید فارمش کنید. What will still be valuable in phase 2. یه سری آیتم و همچنان تو فیز 2 هم این آیتم هایی که تو فیز 1 میتونید برید فارم کنید valuable میمونه، ارزشمند میمونه. Like free action potion، مثل این پوشن free action potion که از الان میتونید بسازیدش و تو فیز 2 هم به درد بخوره. It's always useful and elixir of ogre strange. elixir of ogre strange هم بچه آیتمیه که از همین الان میتونید بسازیدش ولی خب توی فیز بعدی هم به درد بخوره. اوکی فود بافایی که به دردمون میخوره میتونیم اینا تو فیز 2 باید بسازیم دیگه. یه لیستی از فود بافای مختلف آورده بچه‌ها. شغل کوکینگ، فرست اید و فیشینگ خیلی راحت به عنوان سکندری شغل میتونید بیارید بالا و ازش سود خیلی زیاد میتونید داشته باشید. مثلا کوکینگ، این آیتمان جدیدی که به کوکینگ اضافه میشه و سود زیادی داره. پوشن اند الکسیر، پوشن هایی که تو فیز 2 زیاد استفاده میشه. خب ببینید بچه‌ها از 195 هست، 140 هست. یعنی مثلا الان این الکسیر آف فایر پاور رو همین الان هم میتونن ملت بسازن. اوکی چون اسکیل 140 150 میتونید داشته باشید دیگه. یا مثلا این
الکسیر آف اوگر استرنج که گفتیم از همین الان ملت میتونن بسازن. یه لیستی از پوشنایی که تو سیزن 2 استفاده زیادی دارن. اگه آلچیمی دارید حتما به این لیست بعد یه سر بزنید. آیتم اینچنتمنت، بازم تو اینچنتمنت ها آیتمی که از فیز 1 بشه ساخت نمیبینم، همه بالای 150 ان. بانداج واسه کسی که فرست اید دارن، بازم من چیزی که تو فیز 1 بشه ساخت نمیبینم و همین. بازم خیلی خوبه، یه لیستی از تمام آیتم هایی که شما تو فیز 2 با پرفشنال مختلف میتونید استفاده کنید آورده، میتونه خیلی به کار بیاد. از الان برید دنبالش. این پست جالبیه به نظر من بچه‌ها. لینک این قسمت از وافدم سعی میکنم تو دیسکریپشن بذارم اگه بتونم. این چیه؟ دیابلو 4 سیزن 3 پچ نوت. پچ نوت دیابلو 4 رو کی میخونه؟ با ولکن. ساجستد ویدیو دیگه داشتم احساس میکنم که یا افزایش نگاه بندازم. اینو که دیدیم MMO جدید وان سیومن، کسشر وان سیومن. Number don't lie. The amount of people rating in Season of Discovery is shocking. SOD Season of Discovery is ending Wrath of Lich King. Season of Discovery باعث نابودی لیچ کینگ کلاسیک شده. Martin is niet echt. تبلیغاتش بره بعد ببینیمش. Big the M is in an MMO is incredibly important. Okay, let's go. Season of Discovery باعث مرگ لیچ کینگ کلاسیک شده. بریم ببینیم چی میگه. For many people, just how big the M is in an MMO is incredibly important. Man, that was a stupid way of just saying how many people are playing, as in massive. How massive it... Oh, you get it. Well, we've actually got some numbers now, and I thought it'd be quite interesting just to dive in and actually have a look and see what those numbers mean. But if you're currently playing Wrath of the Lich King, you've probably already noticed quite a decline in the amount of active people. And I've actually... میگه خب بخوایم در مورد وضعیت لیچ کینگ و سیزن اف دیسکوری صحبت کنه. میگه اگه اخیراً لیچ کینگ کلاسیک بازی کرده باشید دیدید که چقدر پلیر اکتیو توش کم شده. heard from tons of people that this is the sole reason for their Wrath guilds falling apart. Season of Discovery. و خیلی از پلیرهای لیچ کینگ معتقدن که دلیل این که لیچ کینگ کلاسیک به گاج رفته عرضه شدن سیزن اف دیسکوریه. So if you ever used ironforge.pro before, they've actually updated now, so they've got a classic Season of Discovery section as well. Now, اگر از سایت آیرون فورج برید استفاده کنید میتونید آمار دقیق پلیرهای فعال رو ببینید. What this actually does is it shows you active characters according to raids uploaded to Warcraft logs and characters on PvP leaderboards. So it's important میگه پلیرهای اکتیوی که PvP میکنن یا رید میزنن فقط تو این سایت ثبت میشه. to understand this is not the amount of accounts there are or the amount of characters that have been created. There'll be people on Wrath of the Lich King and Season of Discovery that میگه آمار که تو این سایت میبینیم تعداد اکانت و تعداد پلیرهای تو بازی نیست، تعداد افرادی هستن که رید زدن یا PvP رفتن. never step foot in PvP and maybe don't even step foot in raids. Or even if they do step foot in raids, they might not be being logged. So if it was a 25 man شاید خیلیا باشن که اصلا رید نزنن یا PvP نرن واسه همین آمارشون اینجا ثبت میشه. those 25 people straight away wouldn't be counted into these numbers. On the other hand, if you've got someone who raids 5 times a week on Wrath of the Lich King on 5 different characters, they're going to be shown on here 5 times. یه از اون ور یک شخصی با 5 تا کاراکتر مختلف توی مثلا توی یه هفته رید بزنه 5 بار حسابش میکنه توی این آمار سایت حال آیرون So you do have to take it with a pinch of salt a little bit, but it does show you the state of play. The data reset 64 from the 20th of December to the 26th of December, there was around 201,000 people that was playing actively on Wrath of the Lich King server. دیگه 200,000 نفر بودن که تو لیچ کینگ نشن. من چند وقت پیشم در مورد این موضوع اتفاقا یه ویدیو گذاشتم. And again, when I say actively playing, that just means how many people were actively logging on Warcraft logs and how many people was appearing on the PvP leaderboards. Now let's have a look at Season of Discovery. So Season of Discovery had 374. Season of Discovery 370,000 تاست. لیچ کینگ 200,000 تاست که البته آمار آپدیت شده. من دیروز داشتم چک می‌کردم سیزن اف دیسکوری 400 و خورده هزار تا پلیر بود. یعنی تو سیزن اف دیسکوری 400,000 نفر دارن ریت میزنن.
تو لیچ کینگ 200,000 نفر دارن ریت میزنن. 4,000. Not quite double, but a really, really big number. Now, this was from the 27th of December to the 2nd of January, so this was actually after Christmas, so I would actually expect more people to be playing in this period than the period that we was looking at for RAF, because this actually went all the way up to Boxing Day. Don't get me wrong, it's going to be... این تایمی که داریم الان می‌بینیم واسه کریسمس قطعاً بیشترن، درسته مثلا بعد کریسمس دیدم تا 400,000 خورده‌ای زیاد شده بود. minor between the two, but this does show a really, really clear picture. Not only is faction balance actually really good across the board, this goes for... میگه ولی این اطلاعات چیز خیلی مهمی که بهمون میده با اینکه اطلاعات کاملی نیست اینه که یک فکشن بالانس تو سیزن اف دیسکاوری خیلی بیشتره. همونطور که میبینید بچه‌ها تعداد خورده الانسا تقریبا مساویه. الانسا یه 6% بیشترن. 56% الاینس، 43% هورد. ولی توی لیچ کینگ اصلا یه طرف است. PvE servers as well, which surprised me the most. We know PvP has got forced faction balance, but when you look at these PvE servers, yes, they are a little bit worse in terms of like looking at wild growth being... همه ریلماش هم حتی ریلمای PvP و PvE هم همه ریلماش هم تقریبا 50-50 خورد الاینس یکسانه و این بازی رو بهتر میکنه. 66-33. But there's still not a server where it's completely dominated as a PvE server by one faction like it is on most big servers. حالا لیچ کینگ رو نگاه کنید. ریلم مثلا گولموک همه هوردن، ریلم گرناس همه هوردن، ریلم فایرما همه الاینسن. خب بداش میدونی همین فکشن بالانس هم باعث میشه خیلی برن سیزن اف دیسکاوری بازی کنن. So that's actually quite good news. Now when you're looking at these numbers and you're instantly like, oh my god, Wrath of the Lich King's dead. Look, Season of Discovery is like much busier and there's more people. I feel like it's quite self-evident that there's more people on Season of Discovery. As in, you just walk around the towns, the cities and everything, and it is just booming. There's people everywhere. Whereas Wrath is a bit more of a... یه کافیه برید تو سیزن اف دیسکاوری تو شهرها بچرخید میبینید که همه جا پلیر ریخته. واقعا هم همینه. من چند روز پیش میخواستم بتل گراند بزنم، تو لیچ کینگ رفتم جوین بتل گراند دادم، نه سگ تو شهر بود نه سگ جوین بتل گراند میداد. یه ساعت الاف بودیم آخر بیخیال شدیم. رفتیم سیزن اف دیسکاوری تا جوین بتل گراند دادیم همون لحظه رفت تو و پر پلیر، یعنی خیلی پلیر زیاده تو اسودی خیلی پلیر بیشتره. Graveyard, I don't want to say graveyard, but people are still logging on and raiding. Now, when we look at Season of Discovery, this little line here is incredibly important because it says characters raiding at least once from the 27th of December to the 2nd of January. Now, what this would actually say to me is it will only count one person. And what I mean by that is I looked here and was like, well, of course it's going to have double the amount of players raiding, bare minimum, not only because it's really good and people are enjoying it, but you can do twice as many raids a week because BFD is only on a 3-day reset. میگه چون که BFD 3 روز تایم ریست داره، خب آمارش هم 2 برابر حساب میشه دیگه، چون تو هفته ملت 2 بار میزننش. ولی چیزی که اینجا تو سایت نوشته اینه که آقا ما 2 بار حساب نکردیم، همون 1 بار حساب کردیم هر کسی رو. با این حال بازم 2 برابر لیچ کینگ ریدش زده شده. At least once from the 27th to the 2nd, I feel like that actually will only count it once. So if you'd done 2 lockouts in that time, it wouldn't actually say 2, it would just be 1. So it's actually looking at the amount of characters that have raided in that time by character name, but not physically the amount of times that they did raid. I hope that made sense. I could be interpreting that wrong, and it could actually genuinely be looking at someone, and if they happen to have been able to raid twice in that reset, then it is showing them twice. It's worded uniquely there because on RAF it doesn't actually say that at all. So I feel like that is so it's not completely skewed because you can raid twice every week. But like I said, it does paint a very clear picture. All of the servers are looking very healthy. Maybe not Penance and Lava Lash, they're looking a little bit dire, but now part of this will be because سرورهای سیزن اف دیسکاوری خیلی هلسی ترن، خیلی بهترن، فکشن بالانس بهتری داره، پلیراش خیلی بیشترن و قطعا 2 برابر لیچ کینگ داره توش رید زده میشه. It's so accessible. It's very easy to get to 25. It will take you a few days if you're playing casually. شاید دلیلش یکی از دلایلش اینه که خیلی راحت شما میتونید لول 25 کنید و خیلی راحت میتونید به رید بلک فادو دیپس برسید. And then you'll be able to jump into a raid almost instantly. So there'll be many people that are raiding on 4 or 5 characters, maybe even more, and doing that twice a week. Because, let's face it, the raid takes, let's say, 30 minutes-ish, probably for your average pug. So if it was taking all of those characters into account and doubling it because of the amount of resets you can do in a week, I feel like that number would be a hell of a lot higher. And that's just from first-hand experience of what I'm seeing when I'm online and how busy everything is. And then obviously the sheer amount of این سایت
آیرون فورج دوبار حساب نکرده که به خاطر اینکه 3 روز ست هفتگی 3 روزه دوبار حساب نکرده آمارو. اگه قرار بود دوبار حساب کنه خیلی بعد عدد بزرگتری میدیدیم اینجا، چون تو بازی من دارم از نزدیک لمس میکنم که پلیرها چقدر بیشتره. As there are on pretty much every server as well. Now overall, I don't think this will come as any surprise, but if you want to go and check it out, as I say, the website's iamforge.pro and you can have a look at these numbers yourself. I will be monitoring these as the weeks go on because I've been looking at the actual statistics. You get some nice graphs. Actually, I'll show you. When you actually click on any of these, it does expand into one of these charts. You can look at EU, you can look at US. دیگه چارتش هم می‌خوایم نگاه کنیم که چقدر پلیر بوده و چقدر پلیر شده الان. As individuals or all together. And you can see this massive steep drop off that Wrath of the Lich Kings had over the last several weeks. دیگه همونطور که می‌بینید توی رساف لیچ کینگ چند روز گذشته هی تعداد پلیرایی که دارن ریت میزنن هی داره کمتر و کمتر و کمتر میشه. آپدیت هم که قرار نیست براش بیاد. And I feel like the longer Season of Discovery runs and the quicker each phase comes out, this number could just keep declining. But when you only go back as far as the first week of November, when there was 411,000 people raiding, and then you look at this last week, it's halved, being only 200,000. یه روز اولی که خب ICC اومد 400,000 نفر داشتن ریت میزدن، الان 200,000 نفر دارن ریت میزنن. واقعا فاجعه است واسه لیچ کینگ. And now I think there's more to think about than just it's Season of Discovery. Ice Crown Citadel's been out for quite a while now. The buff's rolling out. I believe it goes up to 20% next week. I've not really been doing a great deal on Wrath myself. Don't flame me in the comments because I've not even checked. As we've seen these massive drop-offs before, looking back here, this is probably during Alduar. You could see a weekly decline to the point where new content came out, which this would probably be TOGC around June. Probably sounds about right. And then it starts to pick up. میگه اینجا مثلا جایی که آپدیت اومده، آپدیت تمام شده، دوباره آپدیت اومده، این مثلا بالا پایینا واسه ایناست. Again, Ice Crown Citadel was meant to be the best raid of Wrath of the Lich King. میگه ICC قرار بود که بهترین رید لیچ کینگ باشه. It's currently at an all-time low, lower than TOGC ever got. میگه حتی از TOGC هم کمتر پلیر داره ICC. To. Now, part of the reason could be again because TOGC was extremely short, so people could do mass amounts of raids on 6 or 7 characters because it didn't take long. But yeah, it's still slightly concerning when you're then looking at 375,000 nearly at a really weird time as well, you know, being between Christmas and New Year. People will be on holidays. میگه حتی تو این آماری که داریم میبینیم، آماری که تو کریسمس داریم میبینیم، این تو کریسمس نزدیک 400,000 نفر BFD رو زدن. حالا فرض کن خارج کریسمس چقدر spending time with family, so you would expect the activity to be low. So, I mean, that number, again, if it is actual individual characters in that week that raided once, that's pretty crazy. That's about it. Just in case you ain't seen it, I thought I'd show you and have a look, and we'll maybe monitor this as we go on. When I do the week. بچه‌ها خیلی مشخصه که سیزن آف دیسکاوری از لیچ کینگ خیلی بهتره و حتی از ریتیل، یعنی رید بلک فادوم دیپس از ریتیل هم خیلی بیشتر زده شده. خب دلایل متعددی میتونه داشته باشه که خب مکس لول 25 ملت خیلی راحت میتونن 25 شن. 2 رید ایزی هر کسی میتونه بزنه. 3 کولدان رید 3 روزه است، پس در هفته 2 بار میتونید بزنید. با چند تا کاراکتر مختلف میتونید بزنید. پس خیلی‌ها انتخاب میکنن که بیان تو سیزن آف دیسکاوری رید بزنن به جای اینکه بخوام برن تو لیچ کینگ رید بزنن یا بخوام برن توی دراگون فلایت رید بزنن. و فعلا بیشترین ریدی که توی ورد اف وارکرافت داره زده میشه رید بلک فادوم دیپس توی سیزن آف دیسکاوریه و یه جورایی چون که خب حالا نسخه کلاسیک هم هست باعث شده که لیچ کینگ کلاسیک از حالت ددش ددتر بشه و حالت شیتی که الان هست بهش برسیم دیگه. it is what it is guys. کاریش هم نمیشه کرد. He's healing heart in World of Warcraft, the adventure of Soth Daddy. Top 10 season of Discovery Gold Farm Ranked. 10 تا از بهترین گولد فارم سیزن آف دیسکاوری. De volledig elektrisch. تبلیغات رو نگاه. تبلیغات کیاه؟ همین الان قیمت ریده شده تو ریتیل. یه الان پچ اومده. اگه الان قیمت ریده دیگه مثلا فرض کن بعداً 2 هفته دیگه قرار چی بشه. لول 25 طرف با 2 تا کاراکتر میره ریت میزنه. اینم هست. خب اینم گفتم دیگه. آره دیگه. Ready to stockpile gold for phase 2? Well, I've farmed over 1,500 gold so far in Season of Discovery. میگه من 1500 تا گولد فارم And I want to کردم. teach you the best possible open world gold farming methods. میخوام بهترین متدهای اوپن ورلد گولد فارمینگ رو بهتون بگم که 1500 تا گولد فارم کنید. I've gone through the 10 most popular and exciting and hype gold farming methods
to find which one is worth your time and which ones you should ignore. Let's dive into the very best open world gold farms that you should definitely be doing. So I have scoured guild suggestions, your comments, and top videos to bring you the very best farms. Each of these farms was tested for at least an hour to measure their true worth. Is a farm actually good or overrated? And how often will you end up floor POV from ganks? Let's find out together which farms are Jerome approved and worth your. دیگه من خیلی از فارمایی که تو اینترنت هست این ور اونور میاد و تست کردم و امروز میخوام بهتون بگم که کدوم از فارمای اوپن بورد واقعا جواب و گل خوبی میده، کدوماش هم آشغاله. Valuable time. At number 10, we have the Angerfang encampment. On paper, killing these high-level orcs would shower me with green items I could flip on the auction house. In reality, though, this farm was a waking nightmare as a horde player. This was definitely one of the two most popular alliance spots. Other than یکی از بهترین فارم‌های الینس اسپات یه مپ کجاست این مپ؟ لوکیشنشو دقیق نشون نداد، ایناست که بده. paper, killing these high-level orcs توی وتلنده، تو وتلنده اگه اشتباه نکنم این اورکا رو میکشید. لوکیشنشو درست نشون بده دیگه بابا گوزو. لوکیشن تو مپ نشون نمیدی ملت کجا فهمن کجا باید برن فارم کنن؟ اسکل پلش. shower me with green. این آیتم گرین رو میتونید فارم کنید، توش قیمت بالایی داره. این شولدر گرین واقعا قیمت بالایی داره. items I could flip on the auction house. In reality, though, this farm was a waking nightmare as a horde player. This was definitely one of the two most popular alliance spots. Other than the alliance, there's also large packs of annoying فارمش هم mobs. جوریه که سولو کیله، یعنی شما نمیتونید ایوی کیل کنید. یه هیرویی که سولو کیل خوب میکنه و ببرید، مثلا هانتر. واسه این فارم خوبه. It really seemed like mostly mages were farming this spot. It seemed way better for AoE. After a full hour, the only item of value I got other دقیقاً سریع حرفمون نقص کرد. گفت اگه با میج بیاید اینجا ایوی کنید خیلی بهتره. خودت داری سولو میزنی. than silk was a nice green tank shoulder. In all, I got 2.32 gold and I killed 100. میگه 2.3 گلد به دست آوردم تو چقدر؟ تو یه ساعت 110 تا موب کشتم و 8 بار گنگ شدم. 110 mobs and I was ganked 8 times. Is the Angerfang encampment Jerome approved? دقیقاً Never. بچه Rejected 8 times. Is the لوکیشن فارمش تو وتلنده و میگه که این فارم به شدت فارم تخمی بود. به هیچ وجه این فارم رو تست نکنید. Jerome approved? Never. Rejected. At number 9, we had the RFK solo farm. RFK سولو فارم به نظرم خوبه. ریزور فنگ و سولو بزنی. You all know drops like the Plains Ring and the Staff of the Shade and the Pugilist Bracers come from RFK. این آیتم های آبی که نشون داده تو RFK دراپ میشه کرد و خیلی قیمت بالایی هم تو اکشن هوست داره. بزدم عقب. Ring and the Staff of the Shade and the Pugilist Bracers come from RFK. As a priest, though, I was surprised I could actually solo most of the mobs and even the large packs. I also figured out a trick, which was دیگه تو من RFK رو با پریستم تونستم سولو کنم. دیگه بچه‌ای که با میج میان که راحت میتونن. once you got deeper into the raid, you could just reset because it gets harder and harder. After you do the farm for long enough, it becomes pretty easy with the rhythm. It's just دیگه این تایمی که تایم زیاد بزنید ریزور فن کرال رو به چی میشه؟ بعد مدت دستتون عادت میکنه، سرعتتون بیشتر میشه، راحت‌تر ادا رو میکنه. Fortunately, the most feast or famine farm in the entire game right now. Unluckily for me, the only items of value I got were silk and a stamina green. Overall, I got 2. دیگه توی ساعت نزدیک 3 تا دونه گلد در آوردم، 123 تا موب کشتم. گنگ هم که خب تو دانجن که گنگ نمیشه. خیلی بد شانس بوده که براش هیچ دراپ نکرده. خب آیتم آبی براش دراپ نکرده. بد شانس بوده. حالا سیلکا و میلکا که دراپ کرده کنن شده 3 گل. 2.5 gold from 123 mobs. So is RFK solo farm Jerome approved? Not for me. Rejected. میگه واسه من خوب نبود چون فارم آرنجیه، یعنی شانستون خیلی مهمه. At number 8, we have the Humbert's Helm farm. This seemed on paper like it would be the Humber farm. best gold farm. The helmet sells for 50 gold on Horde and over 70. بچا این هلمت رو قرار فارم کنید تو این فارم که 50 گلد توی هورد، 70 گلد تو الاینس، چیز توی ماجرا. Gold on Alliance on my server. In reality, though, the area is packed with Horde players taking all the tags. Plus, you pretty much need a group unless you play a god solo class like a hunter. دیگه یا باید با گروه بیاد یا باید با یه کلاسی مثل هانتر بیاد که خودش راحت بتونه سولو بزنه. دیگه تو گروه هم هست داره این فارم انجام میده. It is still a very enjoyable farm though with friends, but it's like being at a casino. You either get the good items or you don't. From 1 hour of farming, I got 3. تو یه ساعت فارم نزدیک 3.5 تا دونه گلد به دست آورد، 78 تا
ادو کشته و دوبارم گنگ شده. 5-8 gold from 78 enemies. I was also ganked twice, which was pretty annoying. Is Humbert's Helm Farm Jerome approved? No. Rejected. At حالایش که باز فارماش خوب number نبوده. 7, we have the Net Hander Stead. وسط وتلند من رفتم، نه میچ ها همه رو میکشن میزدن، همین فارم وتلند میچ ها ساعت 13 جی میزدن، ساعت 13 جی که really خوبه. ended up liking this farm. It has an extremely high spawn rate of the mobs. The only problems are that the shamans have a pretty annoying heal that I couldn't interrupt. Meanwhile, the melee mobs have a mud debuff that's negative 50% hit. But on the plus side, the BOEs are around level اینم داره همه فارما رو با دروید سولو 20 to میزنه. 25. From 1 hour of farming, I got 4.81 باز این فارمش بهتر بود. توی ساعت 126 تا موب کشت و نزدیک 5 تا گلد فارم کرد. gold from 126 mobs. Is the Net Hander Stead Jerome approved? Definitely. خب 4 تا گلد تو ساعت یعنی At خوبه. number 6, we have the Blood Fury Farm. It's Blood a horde-focused Fury Farm. farm with easy access from the Stone Talon Mountains. The big positives are the extremely high mob density as well as plenty of chest spawns to loot. The negatives are that you just get a ton of garbage in your inventory. You میگه بعدیش اینه که کلی آتاشخال تو بگتون جمع میشه ولی کلی چستون دور و بر است که میتونید باز really کنید. couldn't do this farm for more than an hour or so without having to go back to the vendor. From 1 hour میگه بیشتر از 1 ساعت نمیتونید اینجا فارم کنید، بعدش مجبور میشید برگردید برید at وندور. the Blood Fury Farm, I got 6 اوکی اینجا فارمش نزدیک 6 گلد بهش داد. گنگ کم نشد اصلا. gold from 171 mobs. So is the Blood Fury Farm Jerome بلاد فیوری فارم پایین اشنوله. این قسمت منطقه هوردخیزه بیشتر. approved? No. Rejected. At number 5, we have the Centaur Farm. This is فارم سنتور فارم پارچه پایین اسمش چی بود؟ تازند نیت. really an extremely Thousand popular needs. horde farm. There are tons میگه بیشتر واسه of هورداست. solid greens that drop, like the Bristleberg Amos and اون به شولدر و سیلک دراپ silk میکنه cloth. اینجا دیگه. The big draw here, though, is that the Centaurs melt like butter, and it's really low effort. I did get a huge amount of silk in 1 hour, over 76. From 1 hour of the Centaur farming, I got 6.8 gold from 100 بچه بدون اینکه هیچ آیتم آبی دراپ کنه فقط نزدیک 7 گلد از پارچه‌ای که فارم کرده دراپ. بعد تازه داره با هانتر یه دونه میکشتشون. شما با مج برید بیشتر فارم. 65 Centaur kills. So is Centaur farming Jerome approved? Oh yeah. At number 4, we have the Duskwood Ogre Farm. داسکوود اوگر فارم. Duskwood Ogre Farm because پایین داسکوود اوگرا رو بکشید ولی لولشون بالاست. این دیگه باید با یه هیروی چغه the mobs بیه. are extremely easy to kill. At میگه least خیلی راحت the کشتنشون. level 28s are. Unfortunately, there are some level 30s near the cave area that are harder to یه سری لول 30 هم هست که بعد اونها رو اسکیپ kill. کنید. One plus though is that there are several chest spawns یه with عالمه هم چست این دور و بر است که میتونید باز really کنید. nice greens inside. The farm did net 2 really nice drops and the ironwood tree branches worth 2 gold each as well as a ton of silk. From 1 hour of farming, I got 7.32 7 گلد توی ساعت در آورده با 139 تا موب ولی خب یه دونه بی او هم براش دراپ کرده. gold یه from بارم گنگش 139 کردم. mobs. So is Duskwood Ogre farming Jerome approved? Yes, I love it. At number 3, we have the Naga clam farming. Everybody's Naga hyped this farm up as like the best thing ever. But unfortunately for my priest, the mobs are just a little bit too high level. And even getting a tag in the first place was a really hard part. این واسه من که با پریست داشتم فارم میکردم سخت بود. شما اگه با هیروی دیگه بیاید شاید راحت‌تر بتونید اینجا فارم Because کنید. there are just so many hunters out here. فارما رو درست میذاره. آره بابا کارش درسته. The drops are really incredible though, but you'll unfortunately get some level 26 items sometimes that never really sell. One thing I did get though that I really like is the iridescent pearl worth over 2 gold. From 1 hour of farming, یه ساعت فارم کرد 66 تا موب کشت نزدیک 8 دونه گلد به دست آورد. I got 7.52 gold from 66 mobs. Is Naga clam farming Jerome approved? No. Rejected. At number 2, we have the Duskwood Vile Worgen farm. نه هم بوچه حساب میکنه. اونه که گلد کمتری در آورده رو اپروو میکنه، اونه که گلد بیشتری در آورده رو ریجکت میکنه. Freaking awesome. دوباره تو داسکوود ادای لول 29 Practically every mob kill feels super rewarding. It's one of my favorite farms. You have a chance at all the insane blues like the Thunderbrow ring and the میگه اینجا احتمال دراپ این آیتم‌های آبی رو دارید که خیلی گلد فارمش خوب Trollbane میکنه. leggings. There are also several chest spawns throughout the Chest area, هم though I زیاده didn't دور و see a بر. single one throughout my farming. A couple of downsides though. The Alliance love this farm so much, میگه اینجا بیشتر الین so as سایده. Horde you should stick to the southwest area. Also the mobs respawn all at once, so this can quickly overwhelm you. Overall, I got a حواست هم باشه ادا یهو ریسپان whopping میشه. 5 greens, all in the level 20 to 25 range. The big exciting piece was a blue drop though, which was the Blood Pike. That's on some pre-biz lists, and it's worth over 5 gold on the auction house. From 1 hour of Duskwood Vile Worgen farming, I got نزدیک 9 گلد در آورد ولی 5 بار گنگش کردن دیگه چون هورد بود تو منطقه الینسا. 8.91 gold from 93 mob kills. So is the Duskwood Vile Worgen farm Jerome approved? Heck yes.
Getting into آخرین number فارمی که 1, میخواد we have معرفی the Big کنه. Iron Fishing Pole Farm. Big This Iron farm is Fishing. really simple. You just go down in the water and loot the cages, and sometimes you'll get a Big Iron Fishing Pole. That's the best fishing pole right now, and it's 12 golden horde and 18 golden alliance. At first, this فقط farm was دنبیل my زیر least دریا favorite چست by باز far میکنه. for با the درود first بعد این 40 فارم minutes. میکنی دیگه. But then I got a fishing pole, and the farm became my new favorite. The thing is, the crabs will just chase you down, and they're probably the most annoying mob in the entire game. If you want to do دیگه the تنها farm مشکلش اینه که effectively, باید I از این definitely خرچنگا recommend فقط playing فرار کنید همین. druid or maybe even a hunter with elixir of water breathing. From 1 hour of farming, I got one pole worth 13. 50 تا باکس توی ساعت باز کرد، 13 تا گلد به دست آورد و یه بارم گنگ شد. 1.8 gold. So is the Big Iron Fishing Pole Farm Jerome approved? Yeah, definitely. So to summarize, I absolutely love the Vile Worgen Farm, the Big Iron Fishing Pole, the Duskwood Ogre Farm, the Centaur Farm. These are all farms you should definitely go and try out. هیچ کدوم I از would love فارماش to بالای hear 10 from you in the گلد comments نبود. below. If you do an hour, let me know how much gold you made. احساس میکنم با Also, میج make سولو دانجن بزنی بیشتر گلد در میاری. sure to like and subscribe because I've got a bunch of gold making videos coming soon. And then مرسی check از out my ویدیو خوب. step-by-step blueprint to make 900 gold in 1 week next. اینم یکی از کانتنت کریتورهای واقعا خفن کلاسیکه بچه‌ها. خیلی کارش واقعا کارش درست. الان RFC دانجن اوگریمار 10 جی میده، ددماین هم صرف نداره، طول میکشه. الان 10 جی خیلی هم زیاده. 10 جی قیمت گلدم 5 باشه میشه 50,000 تومان دیگه. بعد یه سوال آلفا، این ویدیویی که این رفیقمون گذاشته کانالش مانی گیم واقعا ساعتی 80 گلد یا 100 گلد میده یا الکیه؟ من تست نکردم نمیدونم، شما اطلاعات بیشتره بهمون بگو. این داشتمون مانی گیم. If you go down in the woods تبلیغات من گاهیدم. today, you're sure of a big surprise. If you go down in the سلام آرامون، خیلی خوش اومدید داداش. آقا لایو لطف کنید لایک کنید. یه نفر لایک کرده. Let's go. نگاه کن. مثلا این ویدیو زده شما تو 1 ساعت 85 گلد به دست میاری. بوست دانجن SFK با 2 تا میج. یا این ویدیوش توش گفته ساعتی 30 گلد در میاری SOD رو با میج بزنی. ببخشید RFC تو گفتی 10 گلد میده، این زده 30 گلد میده. بالاخره 10 گلد میده یا 30 گلد میده. آره اگه بوست کنی ولی ادورتایز و بوست بند داره، اصلا بخش خصوصی برای ریپورت ادورتایز و بوست هست. آها پس با بوست اونقدر میشه. حالت خالیش همون 10 گلده. مرسی که گفتی و ما رو آگاه کردی. و خب اگه تو بخوای بوست کنی مشتری هم پیدا نمی‌کنی که کلی وقت باید بذاری واسه مشتری پیدا کردن، درسته؟ کلی باید الاف شی. پس بوست لول اپ میکنن، درسته؟ بوست لول اپه 100% دیگه. آره ساعتی 10 گلدم در بیاری، گلد اگه 5 تومن باشه جوابه. اگه 5 باشه علی، اگه مثلا 3 تومن باشه و اصلا فیز بعدی بیاد شما مثلا توی یه ساعت تا 20 تا 30 تا دونه گلد هم میتونید فارم کنید خیلی راحت. لول 40 میشید دیگه، میجورید. حالا چیزی نمونده تا فیز بعدیش. از لیچ کینگ که 100% بهتره. یعنی من چک میکنم اصلا اوردر واسه لیچ کینگ هست، ولی اشمیریزو لازم ببینیم تو wow online اوردر هست. اوردر دراگون فلایت فقط. بریم یه کانال دیگر چک کنیم. SFK گلد میده ولی پاره میشی. باید فول باشی. SFK خب خیلی دانجن سختیه. باید فول باشی. باید با 2 تا میج میزد مثل این که اون ویدیویی که من دیدم.
با دو نفر باید باشید، یکی تانک کنه یکی دیپی. بعد SFK با میج سر اون اداش که آنتی ماجیک میکنن خیلی سخته حاجی به نظرم. یه سری اداش هستن آنتی ماجیک میزنن خیلی سخته اونا. اوکی کلاسیک سیزن آف دیسکاوری هیچی توش نیست. پاک کردی تمام. لیچ کینگ 34 تومنه. سیزن آف دیسکاوری رو پاک کردن لاشیا. کلاسیک ایرا که دیگه فکر نکنم ارزش داشته باشه. هاردکور ولی فکر کنم ارزش داشته باشه ولی چیزاش کمه. اگه هاردکور هیرو لول 60 داشته باشید قیمت خوبی داره ولی اوردراش کمه. بعدی که باید اوردر نداره. وارکرافت رامبل کالکت کرافت اند اسکویر لایو. او ورد اف وارکرافت لو لول گولد فار نمیخوایم. دی فاوندیت 1 ماه پیشه. ویش لیست جدید که حالا میاد به زودی بچه‌ها. دیتای رونای جدید سیزن آف دیسکاوری هم میاد. فکر کنم فیز 2 پی تی آر داشته باشه. الان لو کوالیتی میشه تصویر زیر 720 نیست. بیا تو یوتیوب لو کوالیتی ببین. توی توییچ چون هنوز پارتنر نیستیم زیر 720 نمیتونیم ببینیم. بیا تو یوتیوب بذارم لینکشو. لینک لایو یوتیوب رو بذاریم. از تو یوتیوب ببینی میتونی کوالیتی پایینتر هم ببینی. الان واسط میذارم. تو کانال دوممون و اینم لینک لایومون و اینم خدمت شما که میخوای با کوالیتی پایین ببینی بیا تو یوتیوب. خب این چیه؟ دستم خورد باز شد. ببینیم چی هست حالا. بچه های کسی سیزن آمریکا نیست، رلم آمریکا نیست 10-5 بازی کرده باشه. الان فارم هروماین تو ریتل ساعتی 25 تومن میده. این ساعتی 10 کی میده حدودا. هروماین تو ریتل ساعتی 10 کی میده الان. بچه ها 2 اکانته میزنن هروماین رو معمولا. Get rich quick. Type 5 best profession at level 25. بریم تو آزمان گولد کلیپ. این ساعتی 16,000 گولد میده. با یه اکانت کجا فارم میکنی؟ $16,000 گولد واسه کدوم لوکیشن؟ اوکی آزمان گولد کلیپ. یه کلیپ بود جدیدم دارم پیداش میکنم. یوتیوبر spent for self in list of mobile gaming. Steam reveals the top game of 2023. بهترین گیم های 2023 پلتفرم استیم. کجاست دیگه؟ هیئته عزاز با ما رو نامودید بکن. Top 10 releases of 2023 by full game revenue. Oh wow, look at this. Baldur's Gate 3 600 گیم هایی که بیشترین درآمد تو پلتفرم استیم داشتن تو سال 2023. اوکی بولدرگیت حاجی چقدر خفن، چقدر ترکونده، چقدر مقام گرفته. بهترین گیم سال شد. نمیدونم بیشترین درآمد داد. چقدر Steam top 10 releases of 2023 by full game revenue. Oh wow, look at this. Baldur's Gate 3 $600 million. حاجی بولدرگیت 3
600 میلیون دلار 600 میلیون دلار درآمدزایی داشته. یا ابوالفضل 600 میلیون دلار. پشمام حاجی. What's crazy? بعدش چی بوده؟ بعدش هاگوارتس بوده با 300 میلیون دلار. بعدش استارفیلد بوده با 200 میلیون دلار. رزیدنت افیل 4 با 150 میلیون دلار. سانز آف فارست که اصلا نمیدونم چه کسشریه با 116 میلیون دلار. این چیه نمیدونم 87 میلیون دلار. فیفا 24 این دیگه آره اف سی 24 81 میلیون دلار. جدی سوروایویال 68 میلیون دلار. لیسال کمپانی 52 میلیون دلار و سیتیز 50 میلیون دلار. از بین اینا نصفش اصلا ناشناخته است. ببین چقدر گیم‌های ناشناخته چقدر درآمدزایی زیادی داشتن. about this is Hogwarts is number 2, Starfield number 3. At least, you know, Armored Core 6, there you go. It's also kind of crazy to think that like Lethal Company, that was like kind of a small game made by an indie studio, straight up went and hit the top 10. خیلی جالبه که این لیثال کمپانی که یک استودیو خیلی کوچیک در مقابل بقیه این استودیو گیم سازی و خیلی کلا به قول گفتنی سرمایه اولیه کمی داشته، تونسته تو لیست 10 تا گیم برتر پرفروش استیم باشه. Isn't that insane? It was made by one guy. $52 million. یه نفر ساختتش. دیولپرش یه آدم بوده. اولی شیت. خیلیه ها بچه. خیلی حرف بزرگی. الان مثلا چه میدونم همین بولدرگیت شاید چه میدونم 100 نفر کلی آدم از دیولپر، نمیدونم سینماتیک ساز، داستان ساز، نمیدونم طراح، بلا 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 بلا، کلی آدم پشت صحنه هستن که یه گیم مثل گیم بولدرگیت در بیاد. بعد یه نفر، یک آدم تکی همه کارهای گیمو کرده، یه گیم ساخته، گیمش اومده تو لیست 10 تا گیم پرفروش برتر استیم. لیثال کمپانی. خیلی حرفه. Apparently the boycott didn't work with Hogwarts. It did the opposite. Yeah, I think so too. Like there are a lot of people that try to boycott things and it's over like a ridiculous reason. Like the Hogwarts Legacy thing was like especially stupid. So I think that a lot of people were like, yeah, you know, now we're going to buy it for sure. Now we're going to buy 2 copies. بال بود. اما پایمال و دفنس میزنم الان شده 16 Western developers attempt making Eastern اپکس و فاینال فانتزی چی؟ الان کسی بخواد خوب پول در بیاره باید بره RFC بوست کنه ولی یه فکری برای ادورتایزریش کنه. دیگه بحث همینه دیگه. پول که میخوای در بیاری داستان بنم روش هست. و چی نوشته؟ Who thought this was a good idea؟ کی فکر میکرد که این ایده خوبیه؟ قیمار رو ریختن تو ماستا. اپکس چه ربطی به فاینال فانتزی داره؟ ایونت اپکس و فاینال فانتزی. اپکس گیم بتل رویاله، فاینال فانتزی گیم MMO. What the fuck؟ characters. What's this? ترکیب شخصیت‌های اپکس و فاینال فانتزیه. سمت چپیه رو هستم، سمت راستیه ولی شبیه پریز برقه، نیمرخ پریزه. What is this? Is it really this bad? Like, I haven't played Apex Legends in a long time. کاراکتر جدید ایپکس لژند این من خیلی وقت ایپکس بازی نکردم. Like, I'm gonna be honest, this looks fucking ridiculous. I don't know who the fuck thought this was a good idea. This is the dumbest fucking shit I've ever What the fuck is this حاجی؟ بیشتر ترسناکه تا جذاب باشه. این چه کسشریه ساخته؟ seen in my life. Did Square Enix see this? Did they see what it was supposed to look like? It's an outfit. حاجی قرار بود اینجوری باشه. طرحش اینطوری بود. چیزی که ساختن این در اومد. سمت راستی اصلا کجا شبیه اینه؟ شبیه گوزیه حاجی. با AI درست شده؟ I don't know. Skin? It's not the actual character? Yeah, sure, it's not the actual character. But she still looks like a crackhead from Walmart. So I آزمان گلم داره همینه میگه. میگه چه قیافه تخمی داره. don't know who thought this was a good idea. اوکی. این هم میتونیم ببینیم یه یارویی که یه دختره رو دزدیده بود، برده بود تو خونهش و به لطف ورد آف وارکرافت این پدوفیلی لاشی رو پیدا کردن. Man arrested after World of Warcraft game helps police in Florida find missing 16 years old girl from Ohio. یه دختر 16 ساله که از
اوهیو گم شده بود، FBI به توسط ورد آف وارکرافت تونست دختره رو پیدا کنه. Missing 16-year-old girl. FBI is using WoW. What the f? This is 31-year-old Thomas Ebersol of Dunellen sitting in the back of a patrol car on his way to jail Wednesday night. He's accused of driving nearly 1,000 miles to pick up a 16-year-old girl. آجی یارو از فلوریدا پا شده رفته اوهیو. این بیناموس، این گوشش، این بیناموس که دارید میبینید تو تصویر از فاکینگ فلوریدا خب پا شده رفته اوهیو. فکر کنم 16,000 مایل یه چیزی توی مایل، خیلی مسافت زیاده. از فلوریدا پا شده رفته اوهیو، یه دختر 16 ساله رو دزدیده، برداشته برده تو خونش قایم کرده. چقدر آدم میتونه بیناموس باشه؟ سلام ادی، خیلی خوش اومدی. He's accused of driving nearly 1,000 miles to pick 1000 مایل رفته که دختره رو بدزده. up a 16-year-old girl. Ebersol met the teen girl online while playing World of Warcraft. Investigators were able to track the teen down to Ebersol's home because she logged on to her World of Warcraft account. حالا چه اتفاقی افتاده؟ یارو دختره رو برده تو خونش، حالا باش چیکار کرده دقیق نمیدونیم، و اومده اکانت دختره رو گرفته، باش رفته تو ورد آف وارکرافت و پلیس به توسط اکانت اون دختره که توی اوهیو آنلاین شده بود تونسته بفهمه که دختره کجاست و رفته بالا سرش و این یارو رو پیدا کرده. این کم ناموسی که دارید میبینید. So this guy got arrested and he's 31. Ebersol 31 سالشه حاجی، دختر 16 ساله. این دختره لاشی was arrested for allegedly traveling to meet a minor and engage in sexual activity. Oh my god. sexual activity هم داشته. Investigators learned that the teen's account for World of Warcraft was active at his residence in Donnelton, Florida. Wait, he also told authorities he was in a romantic relationship with the teen and planned to hide her in his home and make her his wife. یارو برنامه داشته که دختره رو قایم کنه تو خونشون، وقتی دختره 18 سالش شد باش ازدواج کنه بکنه زن خودش، و هیچ کی هم از این قضیه خبر نداشته تا این احمق اکانت ورد آف وارکرافت دختره رو میگیره. خب دختره هم مثلا برای بچه 16 ساله است دیگه، مخشو زده، گولش زده، تو خونه نگهش داشته. بعد خب با هم اوکی شدن. دخترم گفته من میخوام برم تو اکانت، گفته اشکال نداره اکانت تو بده، همینجا با هم میریم تو اکانت ورد آف وارکرافت دختره رو زدن. بعد پلیس فهمیده که این اکانت این دختر فلانجا آنلاین شده، رفتن بالا سرش این مرد بیناموس رو گرفتن. اون چه لاشی بوده آجی؟ تو با 31 سال سن، خب برو با همسن خودت ازدواج کن. رفته یه بچه رو آورده تو خونش بزرگ کنه که وقتی 18 سالش شد بهش ازدواج کنه. دو تپ فارم کردن ممنوعه تو بلیزارد، دو تپ بازی کردن ممنوع نیست، ولی سوء استفاده از اکونومی گیم ممنوعه، که اینم همون عضو سوء استفاده از اکونومی گیمه. اگه ریپورت نشی و زای بازی در نیاری اتفاقی نمیفته. وحید I mean, oh my god. واقعا oh my god. What the fuck. فکر کن بعد جالب اینه که ورد آف وارکرافت باعث شده که حاجی پیدا شه دختره. پشمام حاجی، اون یارو چه مریض پدوفیلی بوده حاجی. نه فوش به این یارو آزاده. واقعا چه مریض پدوفیلی بوده. این قیافشی. حاجی جدیدن توییچ شده فقط شده سکشوال. یعنی من ریدم تو توییچ چرا اینقدر سکشواله. نه وارکرافت رو میگم، وارکرافت هم فوش بدی اشکال نداره. تو ورد آف وارکرافت فوش بدی منظورته؟ آره فوش بدی ریپورتت کنم بند میشی داداش. هیت اسپیچ بهش میگن. الان متای توییچ اینه بچه. And also, like, Twitch runs pretty well. Like, if you go to Twitch, the website is up all the time. If I want to watch this stream, for example, I open it up, and there it is. Immediate. استریمو نگاه کن. مثلا داره گیم موبا بازی میکنه، میبینید؟
لول بازی میکنه مثلا، ولی اون گیم پلی اون بالا سمت راست ریز اینور یه چیز دیگر رو به نمایش گذاشته، اینورم با دوربین دومش یک چیز دیگه رو نمایش گذاشته. واقعا داره زحمت میکشه. There's no problems, there's no issues, there's nothing. And I think this is obviously, what do you call it? I am a traditional marriage enjoyer. This is obviously a massive advertisement for... یه massive advertisement. یه ادورتایزمنت خیلی گسترده است واسه تویچ. بله 100%. این الان نصف مخاطبای تویچ دارن چه چیزا رو نگاه میکنن. Amazon. A live example of AWS, one of their companies, working properly. The only thing traditional about him is his hygiene stuck behind. واقعا واسه دیده شدن ملت هر کاری میکنن. 2 تا کامera داره، نه واسه این که مثلا یک کامera موس و کیبورد رو نشون بده، یک کامera خودشو، یک کامera از پشت، یک کامera از جلو. حالا گیم پلی هم هست داره. این بابا ما داریم گیم میز تو تویچ کار بدی نمی‌کنیم، ما داریم گیم میذاریم. ادی چطوری؟ خوبی؟ این از وضعیت تویچ. یعنی من ریدم اگه اینا تو باور کنید دلیل فیلتر شدن تویچ همینا بود بچه‌ها. دلیل فیلتر شدن تویچ همین کسچرا بود. اگه اینا تو تویچ نبود مطمئن باشید تویچ خیلی بیشتر میموند. اگه فیلتر نبود خیلی بهتر بود دیگه. ریدن تو تویچ حاجی. اصلا من الان برم تو تویچ. آقا میریم تو تویچ، اوکی؟ با هم دیگه. از این بعد دیگه هر شب لایو میذاریم ادی. یه فیلتر شکن رایگان بگم. فیلتر شکن رایگان. Athena, that's going to be massive. Yeah, I mean, this is such a good لایو رندومی که خودش میاره معمولا لایو یه دختر لخته. حالا سعی کن به چیزی که دوستمون گفته ببینیم. بیا تو کانال دیسکوردم. خب بیا تو کانال دیسکوردم مشتی تیری و تو قسمت ساجستد ویدیو، خب این قسمت ساجستد ویدیو من یه ویدیو گذاشتم از کانال لیل بنگی، نوشته راحت ترین روش رایگان حل مشکل بتل نت. توی این ویدیوش یه وی پی ان مجانی معرفی کرده که من استفاده کردم، خوب بود. دنبال وی پی ان مجانی میگردیم. ویدیو کلا 2 دقیقه است، وقتی زیادی هم ازت نمیگیره. خب تو تویچ میری، البته من دادم بلاک کردم اینا رو، ولی تو تویچ میری فقط چی بهت نشون میده؟ کانتنت جنسی بهت نشون میده. یعنی الان من اکانت مثلا این چیه الان؟ این واسه چی رو صفحه اول من بیاد؟ یا این واسه چی رو صفحه اول من بیاد؟ من اینا رو دنبال نمیکنم. من حتی بلاک میکنم هر وقت اینا رو میبینم، ولی بازم رو صفحه اول من میاد. بعد من تازه انقدر بلاک کردم اینا، یعنی اگه یک شخصی با یه اکانت 0 کیلومتر بیاد تو تویچ، صفحه اولش پر نود. اینا چیه داداش؟ شما بگیر. من که با اگزیت لگ راحت بتل نت باز میشه. حالا اگه اگزیت لگ ندارید یه وی پی ان میتونید بزنی و عرضم به حضور شما که ببین اسفند داره چیکار میکنه. بتل نت رو باز کنی، برید تو بازی، بعد وی پی ان رو قطعش کنی. به همین راحتی. اسفندم که چند وقت داره جی تی رول پلی بازی میکنه. آخه چرا جی تی رول پلی؟ بیا ورد اف وارکرافت بازی کن. Son of a bitch. Oh, got 195. رول پلی هم چه خیلی طرفدار داره. دو ماچ. واقعا وضعیت تویچ ناراحت کننده است. صفحه اول فقط نود نشون میده، فقط نود. برای فوش ساعتی بند میشی ولی تو فارم ریپورت چی دائم. برای به اینجوری نیست که فوش بدی درجا بنت کنم، بستگی داره چقدر ریپورت چی. تو آدم پلیر تاکسیکی باشی، همیشه در حال فوش دادن باشی، اکانت دائم بند میشه. ولی آره مثلا یه جا میری یه فوش میری 4 تا مثلا ریپورت میشی، چت تو سایلنت میکنن. دفعه اول چت، بعد 10 بار که تکرار کنی دیگه یه جای دیگه بنه دیگه. مخصوصا تاکسیک تو مثلا
مثلا هر چقدر کانتنت اند گیم تر باشه ریپورت ها سنگین تره. مثلا تو میری تو مثلا دانج فایندر فوش میدی لفت میدی، خب مهم نیست، 4 نفر دیگه خودشون دانج فایندر رو میزنن تمام میشه میره. ولی مثلا میری تو رید میتیک یهو فوش میدی لفت میدی، تو رید میتیک فوش بدی لفت بدی عین 20 نفر ریپورتت میکنن، بی خیالت نمیشن. هر چقدر کانتنت اند گیم تر باشه ریپورتش سنگین تره، تاکسیک بازی توش در بیاری. قصه شاهزاده ایرانی 2 روز پیش. ببینیم بچه قصه شاهزاده ایرانی رو ویدیوات توه، بریم از کانال کامپیوتر ببینیم بهتره. من گو آفلاین میزنم بدون فیلتر شکن میرم تو گیم. آره اونجوری میشه، ولی خب اگه گیمت آپدیت بخواد آپدیت هم میکنه. ولی بعضی وقتا نیازه که آنلاینش کنی. کار سختی هم نره آنلاین کردنش. کار سختی هم نیست آنلاین کردنش. بعضی وقتا نیاز آنلاین کنی دیگه. از لیژیون بازی نکردم وو رو. لیژیون خیلی اکسپنشن قشنگی بود. همون بهتر که بازی نکردی. الان دراگون فلایت تموم شده امیر دراگون فلایت هیچ آپدیت دیگه قرار نیست براش بیاد. 2 تا پچ و سیزن بعدی هم که قراره براش بیاد صرفا تکرار آپدیت های گذشته است، تکرار رید و دانجنی گذشته است. دیگه دراگون فلایت تموم شده دیگه. 6 ماه دیگه که وارویتین میاد اصلش اونه. آره میتونی از الان به خودت آماده کنی واسه دراگون فلایت. از الان میتونی به خودت آماده کنی واسه دراگون فلایت. و از الان میتونی به خودت آماده کنی واسه وارویتین، ولی دراگون فلایت خبر خاصی نیست. روک بهت بگم تموم شده دیگه دراگون فلایت. برو وارویتین بخر. آره وارویتین بذار ببینیم کی شروع میشه. وارویتین وارویتین که بخری نسخه بتا بهت میده. من خودم 100% نسخه بتای وارویتین رو میخرم، نسخه اپیک وارویتین رو میخرم که بتاشو بازی کنم. اگه اشتباه نکنم 3 ماه دیگه نسخه بتا رو میتونیم بازی کنیم. یا وارویتین ببین یک پروژه جدیده. خب یه پروژه جدیده. خب سر جدید بودنش پلیر زیادی توش خواهد آمد، پلیر زیادی توش میاد که تست کنه ببینه چیه، چون یه پروژه جدیده. ولی اینکه آیا پلیرها رو بتونه نگه داره یا نه مشخص نیست. مثل شادولند فکر کنم 6 میلیون پلیر آنلاین داشت توی استارتش، ولی به سرعت برق و باد پلیرهای آنلاینش ریختن چون نتونست پلیر رو نگه داره. دراگون فلایت یه چیز معمولی بود، نه خیلی خفن بود نه خیلی ضعیف. وارویتین فعلا چیزی که از دور معلومه خیلی خفنه. توش مثل تخم مرغ شانسی میمونه دیگه. یه تخم مرغ شانسی پر زرق و برقه. خیلی‌ها میان تخم مرغ شانسی رو میخرن، ولی خب آیا این تخم مرغ شانسی توش هم چیز خوبی هست؟ پلیرها رو نگه میداره؟ مشخص نیست. امیدوارم خوب باشه. من که امیدوارم خوب باشه وارویتین. خب بچه‌ها نسخه اپیک که شما بخرید بهتون چی میده؟ بهتون تو روز لانچش میتونید گیم رو بازی کنید. دراگون فلایت هم بهتون میده. حتی اگه نسخه بیس وارویتین رو بخرید دراگون فلایت هم بهتون میده. پس اگه برید نسخه بیس وارویتین رو بخرید خیلی بهتره. دیوانگی الان دراگون فلایت بخری. بیس وارویتین بخر، هم وارویتین بده هم دراگون فلایت. بعد به نسخه بیسش بوست کاراکتر لول 70 هم داره که خیلی عجیبه. باز اولین بار وارویتین نسخه بیسش بوست لول 70 داره. 500 تا تریدرز تندر میده، این 750 تا این 1000 تا، این خیلی مهم نیست. آلگاریان استون رایدر مانتشو بت نمیده تو نسخه بیس. نسخه بیس فقط همیناست، خود ورد اف وارکرافت، یک بوست لول 70 و تریدرز تندر و دراگون فلایت. آن نسخه هیرویکشو که اگه بخری بت مانت آلگاریان استون رایدر هم میده، ترانسموگ مانتر هم بهت میده.
حالا اگه نسخه اپیک بخری بغیر از این که همه اینا رو بهت میده، دسترسی به نسخه بتا بهت میده که حالا با هم میبینیم نسخه بتا دقیقاً کی قراره بیاد و 3 روز دسترسی زودتر بهت میده نسبت به بقیه روزی که لانچ قراره بشه. یه گیم تایم 30 روزه هم بهت میده و یه پت بهت میده، یه توی بهت میده و یک هرتسون افکت بهت میده. و سر این که شما اگه بخوای نسخه بتا رو بازی کنی و بخوای 3 روز دسترسی زودتر به بازی داشته باشی، حتما باید نسخه اپیک رو بخری. پس فروش نسخه اپیکش از بقیه نسخه ها بیشتره. این نسخه یا اونم نریمان کیوپید رفیق این پسره چند آره دیدم با هم ویدیو دارن. موندم مهمه نه اومدن. چی؟ موندن مهمه نه اومدن. آره دیگه دقیقاً موندن مهمه. اگه میخوای دراگون فلایت بخری وارویتین بیس بخر که دراگون فلایت هم توش باشه. حالا وارویتین بتا کی میاد؟ یعنی ما اگه وارویتین بخریم وارویتین اپیک بخریم نسخه بتاشو میتونیم بازی کنیم. بریم نسخه ایناش عکس کوش وارویتین نسخه بتاش بچه‌ها اول تابستون کمتر از 6 ماه مونده. 5 ماه دیگه میتونیم نسخه بتای وارویتین رو بازی کنیم اگه نسخه اپیکش رو خریده باشی. و من توی اون تایم 100% وارویتین بازی میکنم نسخه بتاشو. ازش واسهتون ویدیو اینجور چیزا هم میذارم. دیگه ببینیم چی میشه دیگه. پس وارویتین بخر بخیال دراگون فلایت شو. دراگون فلایت دیگه تمومه. قیمت دراگون فلایت چقدره؟ قیمت دراگون فلایت چقدره؟ وارویتین 49 یوروه، دراگون فلایت 29 یوروه. خب حاجی 20 یورو ارزون تره، ولی خب الکیه. 29 یورو پول دراگون فلایت بدی الکیه. 2 ماه یا 3 ماه دیگه دراگون فلایت کلا مجانی میشه، میری رو گیم تایم. مثل شادولن که رفت رو گیم تایم، 2-3 ماه دیگه دراگون فلایت میره رو گیم تایم. از همون وارویتین بخری بهتره. بذار تو سایت wow online ببینیم قیمتش چقدره. این تو سایت wow online قیمتش چقدره. دراگون فلایت که دیگه کسی نباید بخره. بیس دراگون فلایت شده 1.600 خیلی ارزون شده. وارویتین بیس 2.300. به جای اینکه 1.600 به دراگون فلایت بیس بخری 2.300 میری وارویتین بیس میخری. دراگون فلایت هم توش هست واسه. ولی من 100% وارویتین اپیک میخرم، چون که میخوام هم 3 روز دسترسی زودتر داشته باشم هم دسترسی به نسخه بتا داشته باشم. خیلی لاشی بازی این حرکتش دیگه. کاری کرده که همه رو مجبور کنه نسخه اپیک بخرن. 3 روز دسترسی زودتر و دسترسی به نسخه بتا کم چیزی نیست. هر کی پول داشته باشه میخره. اتیزیت دیدم از وارویتین دراگون رایدینگ داشت، یعنی از اول فلای بازه. آره مثل دراگون فلایت هم از همون اول فلای باز بود دیگه. حالا لول 60 نه لول 62 میشدی فلای باز بود. وارویتین هم همونه، از همون اولش مثلا لول 70 نه ولی لول 72 مثلا بازه. به نظر من خوب نیست که فلاینگ از همون اول بازه. قبلا بهتر بود که فلاینگ دیر باز میشد. به نظر من قبلا بهتر بود که فلاینگ دیر باز میشد. الان که فلاینگ خیلی زود باز میشه به نظرم کسوشیره. گفت کلاسیک هانتر پت کوست. که یواش یواش لایو ببندیم بچه‌ها. فردا شب که 10 تا 5 میاد
لایو استریم داریم از خود 10-5 میریم 10-5 رو تست میکنیم ببینیم چه اتفاقایی میفته، میریم یه فالوور دانجن میزنیم، میریم یه بلامس رو چک میکنیم، کوست داستانیشو میزنیم. لایو استریم داریم، پس حتما فردا شب هم به لایو استریم سر بزنید و از این به بعد سعی میکنیم هر شب تو کانال دوممون استریم داشته باشیم. پس بیاید سر بزنید. امشب قصدم این بود که 10-5 رو استریم کنم ولی اصلا حواسم نبود که امشب 10-5 نمیاد. فردا میریم واسه 10-5 و بازی ها رو دارن ایزی میکنن. منظور چیه؟ ساعت چند؟ همون ساعت 8 و 9 شب شروع میکنم لایو گذاشتن تا ساعت 10-11-12 شب 2 ساعت لایو. آقا دمتون گرم که تو لایو استریم بودید. دم همه بچه‌ها گرم. داشت امیر دمت گرم، داشت الایت ام پی سی ماچ به کلت، داشتم آلفا، وحید زمانی، آقا ادی از توی تویچ، داشتم دروتی از تو تویچ، امیر، الیاس، آلفا، حسام. دم همتون گرم. مرسی که تو لایو استریم بودید، مرسی که لایو استریم رو لایک کردید. آقا من برم، فردا شب ساعت 8 و 9 شب لایو استریم 10-5 داریم، حتما سر بزنید. ماچ به کله همتون و خدا نگهدار.